جای ثابت نمونم. اصلا معنی نداره جای ثابت یک نواخت. نه نداریم اصلا چیزی به اسم یک نواخت ندارم من تو زندگی. یک نواخت بشه من دیوونم. به کورنر غزال خلج خوش اومدی. غزال کاپیتان تیم ملی کبدی زنان. جدا از مدالای المپیکی که گرفته، قهرمانیایی که داشته و تجربه کرده، امروز با کوزی کورنر اومد با هم در مورد تاثیر خلاقیت روی ورزش کبدی صحبت کردیم. کبدی که رفتم چرا فوتبالو ول کردم؟ چون دیدم دیگه فوتبال نمیتونم به جای یعنی یه چیز جدید برسم. در مورد اینکه ذهنش چجوری کار میکنه، دوست دارم همه چی رو بلد بشم. چطوری خودش رو داره کنترل میکنه، چقدر تکون خوردم، یعنی دیگه موندم چیکار باید بکنم. چه ویژگی‌های خاصی توی خلاقیت براش وجود داره که اون رو تبدیل به آدم امروز کرده. تو زندگی شخصی من اینجوری هم، تو کارم هم اینجوری هم. یعنی شما اگه یه ذره راجع به کارم بپرسی میبینی که انقدر شاخه به شاخه کردم. در مورد تاثیر ماجراجویی و یادگیری روی خلاقیت صحبت کردی. اصلا نمیتونم یه جا بشینم، من همش باید یه چیزی فکر کنم، همش باید یه چیزی خلق کنم، همش یه چیزی درست کنم برای خودم. در لحظه زندگی کردن، فکر کردن و عکس العمل داشتن گپ زدی. من میخوام از یه زمانی به بعد واقعا لذت زندگیمو ببرم. خب چه جوری؟ وقتی همه کارا خودم بکنم. اگر فکر میکنی براتون جالبه، با من و غزال خلج همراه باشید. اصلا یه سوالی میپرسید چه؟ آمارای ما نشون میده بیشتر از 60% کسایی که دارن میان کوزی کورنر رو میبینن یا میشنون عضو نشدن تو چنل‌های مختلف ما، چه حالا روی پادگیرهای مختلفه، چه روی اینستاگرام یا یوتیوبه. عضو شید، کمکمون کنید کامیونیتیمون بزرگتر بشه. چرا وقتی دارید میایید تجربه میکنید بخشی از اون تجربه نباشید، عضوی از اون تجربه نباشید؟ بریم سراغ گفتگو اصلی. بعد از اون میبینمتون. چطوری غزه؟ خوب، خدا رو شکر. میدونی که کوزی کورنر چیه؟ چه موقعی خلاق ترین حالت ممکنتی؟ اصلی ترینش موقع تمرین کردنم، موقعی که خودم دارم تمرین کبدی میکنم و موقعی که دارم تمرین هوازی رو تردمیل میدوام. یعنی ضربان قلبت که میره بالا، جریان خونت که بیشتر میشه، ذهنت هم هیجان زده میشم همون موقع است. پس سرعت عملکرد ذهنت بالاتر میره، شروع میکنی کار کردن، یا اون انرژیه باعث میشه که تو احساس میکنم چیزای جدید خلق میکنم. احساس میکنم مثلا وقتی که هیجان زده میشم، وقتی دارم میپرم، مثلا وقتی دارم سرعتی حمله میکنم توی کبدی، همش چیزای جدیدتر میاد تو ذهنم که خب اوکی الان مثلا اینجوری حمله کردم، الان میخوام این شکلی حمله کنم توی مختص کبدی. ولی چیزای دیگهش موقعی که وقتی میدوام، وقتی رو سرعت بالا میدوام، رو سرعت 11-12، خیلی اسپیدم تون میشه، احساس میکنم که مثلا انگار که یه چیز جدید داره تو مغزم فعال میشه. حالا این میتونه کاری باشه، میتونه تمرینی باشه، میتونه مختص اون رشته‌ای باشه که دارم کار میکنم، ولی تو این حیناست. و وقتی که دارم فیلم میبینم، خب آره اصلا 3 تا چیز متفاوته، ولی وقتی که دارم فیلم میبینم چشم داره فیلم میبینه، چون خیلی من واقعا خیلی فیلم دیدن، سریال دیدن رو خیلی دوست دارم، ولی مغزم یه جا دیگه است. بعد اصلا انگار که کلا یه بیش فعالی میگن. من انگار که این مدلی ام، اصلا وقتی فیلم میبینم انقدر مغزم داره یه کار دیگه میکنه، میبینم اونا قشنگم میفهمم، این نیست که بزنم دوباره از عقب، ولی انگار یه تیکه جدا مغزت داره یه جای دیگه یه کار دیگه میکنه. فکر کنم کوزی کورنرم ایناست. چقدر باحال. ببین اصلی ترین چیزی که ازت دعوت کردم، لطف کردی پا شدی اومدی، مرسی از شما، خواهش میکنم، این بود که از دید من کبدی خیلی ورزش جالب و دیدنی و خلاقیه. یعنی بچه‌هایی که توی این رشته ورزشی دارن فعالیت میکنن باید خلاقیت بالایی داشته باشن، ولی چون ممکنه همه مثل من مثلا خوششانسی اینو نداشته باشن که یه سری از قانوناش و روش بازی رو بدونن،
دوست دارم خیلی سریع و مختصر در مورد خودی کبدی با هم یه ذره گپ بزنیم. خب ببین اصلا اولین چیزی که من باید بگم این که کبدی هیچ ربطی به زو نداره. اصولا آدما به خاطر اینکه نمیشناسن این رشته رو تا میگیم کبدی کاری میگه همون زوی خودمون. میگم بابا لعنتی آخه خیلی این اصلا یه بحث اصلا انگار یه مقوله دیگه است. بعد اون زوی خودمون یه مقوله دیگه بود. اون اصلا مثل بازی بوده. هیچ قانونی نداشته. اصلا یه چیز جداست. من میام راجع به کبدی یه توضیح مختصر مفید میدم که این بحث اول از همه درست شه. چون واقعا خسته شدم انقدر به همه توضیح دادم. به بچهای تیم ملیمون انقدر توضیح دادم. واقعا هر کی میاد میگه که کبدی همون زوه، میگه آره ولی من اینجوری نیستم واقعا، چون انقدر از اعماق وجودم این رشته رو دوست دارم و واقعا به خاطر این رشته من از فوتبال زدم، از تکواندو زدم، از رشته‌هایی که میتونستم توش خیلی مفید باشم واقعا زدم که اومدم این رشته چون خیلی جذابه. ببین اول از همه یه توضیح بدم که کبدی با 2 تیم شروع میشه. زمینش مثل زمین والیباله، یعنی اندازش مثل همونه، فقط کفش تاتمیه. خط کشیایی داریم که اسم باک داره، بوینس داره، خط اوت داره، خط میدلاین داره، همه اینا هست. ولی اصلی ترین قانونی که داره اینه که اوکی یکی میره حمله که میگن به خاطر همین موضوع میگن شبیه زوه، ولی اصلا هیچ ربطی نداره. اون یه نفر که میره حمله، اون 7 نفری که روبروش وایسادن 2 تا 7 نفر اصلی ان، 2 تا 5 نفر ذخیره. این میشه کبدی سالونی. ما چند مدل کبدی داریم؟ خود من این بخش رو اصلا نمیدونستم. 3 مدل کبدی داریم. یه کبدی سالونی استاندارده که تو المپیک آسیایی هم رفتیم، جاکارتا، هانگژو، گوانژو و اینچون، که هر 4 تا المپیکش رو من حضور داشتم، که تو اون رشته توی اون المپیک آسیایی هستش. این همین سالونی است که سالونی تیم استاندارد. اصلی 7 نفره، 5 نفر هم ذخیره. یه نفر که میره حمله، اون 7 نفر باید با تکنیک و تاکتیکی که یاد گرفتن بتونن اون یه نفر رو بگیرن. یعنی ما یه خم داریم، 2 خم داریم، زیرگیری جفت پا داریم، موچگیری داریم، کمرگیری داریم، زنجیر داریم. یعنی همه اینا تکنیکای خاصه. این نیست که بری جلو بپری مثلا بگیریش بعد دوباره اینا حرکتایی که داری اسم میبری همش تکنیکای کشتیه. خب همین دقیقاً تکنیک کشتی توی این رشته هست، تکنیک تکواندو توی این رشته هست و خیلی چیزای دیگه. یعنی ما تمام آموزش جسمانی، استقامت، سرعت، فکر، یعنی اصلا باید همه اینا رو داشته باشیم. همه فاکتورهای ورزشی که توی هر رشته ممکنه مثلا 2 تاش لازم باشه، توی این رشته همش باید باشه. قدرت عکس‌العمل، سرعت عکس‌العمل، قدرت بالاتنه، سرعت پا، پرش، جهش، همه چی قاطیه. برای همین واقعا نامردیه میگن زو. یعنی اگه واقعا با هرس هم داریم. آخه خیلی جالبه. من 15 سال تیم ملی این رشته‌ام و عین 15 سال انقدر تلویزیون ما کم لطفی کرده، هنوز ندیدن این رشته رو. فقط امسال بود که آقایونمون رو 1-2 بار نشون دادم، اونم نه تبلیغی نه چیزی، فقط یهو مسابقات آسیاییمون رو نشون دادم. تازه با اینکه هم تیم آقایون هم تیم خانوما قهرمان میشن و جزء بهترین تیمایی که بدین. عجیبه این چیزا زیاده تو کشور ما. گفتی که یه نفر باید بره حمله. آها، اونا باید با تکنیک بگیرن. تایم حمله و دفاع رو 30 ثانیه فرصت حمله کردن داره. تو این 30 ثانیه هم باید لبش تکون بخوره، نباید حتما بگه کبدی اصلا. فقط این باید تکون بخوره که ببینن که نفس نمیکشه، مثلا یهو اینجوری نکنه. یعنی فقط در حد آره دیگه اوت میشه. آره، ولی انقدر تکنیکا زیاد شده و انقدر هر سال داره چیزایی اضافه میشه، هیجانش تو اینه که اصلا یک نواخت نمیشه. هر سال داره به اون تکنیکا اضافه میشه، هر سال تو چیز جدید رو کشف میکنی. حالا تو ادامه بهتون میگم که من خودم وقتی میخوام برم حمله، قبلش اول 4-5 تا حمله تو مغزم درست میکنم، بعد میرم حمله میکنم. اون 10 ثانیه اول که دارم میچرخونم که ببینم چندن، اصلا اون کی مچ میگیره، کی زیر میگیره، کی خیلی آماده است، کی خیلی آماده نیست، بعد اون لحظه انتخاب میکنم که کدوم حمله رو باید بزنم. برای همین این خیلی فکر میخواد.
قبلش به من بگو که کدوم تیم حمله رو شروع میکنه، کدوم تیم سکه میندازن دیگه. خب داور میاد 2 تا کاپیتان رو میخواد، سکه رو میندازن و بر اساس یکی زمین رو انتخاب میکنه، یکی بازی رو. دقیقاً. بعد که حمله رفت 30 ثانیه فرصت داره، میتونه تاچ کنه. حالا این تاچ کردنش با پای، با دسته، اونم دوباره قانون داره. یعنی مثلا من تاچ کردن همونه که برن بدن بازیکن بزنن دوباره برگردن تو بیس خودشون و برگردن تو زمین خودشون دیگه. دقیقاً. حالا کسایی که تکواندو کار بودن مثلا مثل من با پام خیلی کار میکنم، یعنی قشنگ با پا میتونم صورتو بزنم، میتونم دستو بزنم، پا رو بزنم، حتی همه اینا تکنیکه. یعنی این نیست الکی بری جلو وایسی و یه دونه پا بزنی، نه، یه جوری میان فیتیل پیچت میکنن میزنن زمین که اصلا خودت میمونی. یعنی باید انقدر رقص پا تند باشه، انقدر دستات آماده باشه که اگه اومدن به سمت حمله کردن که مثلا زیر تو بگیرن، تو بتونی دستفاشون کنی. اگه فیلمای من دیده باشین مثلا یه تکنیکش اینه که وقتی با سرعت میری که اون یار جلو رو بزنی، اون یاری که رو به روته، اگه اون اومد بشینه زیر تو بگیره، تو دستتو میذاری روی کمرش، از روش میپری، که من زانوم همین شکلی آسیب دید متاسفانه. یه ذره این چیزا هست، ولی میگم این تکنیکا رو داره، باید تکنیکا رو دونه به دونه برید ببینید. خب این مدلیه که تو 30 ثانیه وقت داری، تو اون 30 ثانیه حمله میکنی، 7 نفر میخوان تو رو بگیرن نذارن برگردی به زمین خودت. دقیقاً. تو باید هم بزنیشون برگردی هم فرار کنی. دقیقاً. که چه اتفاقی بیفته؟ میخوام امتیازگیریه رو توضیح بدم. خب ببین اگه بزنیم برگردیم که نسبت به اون تعداد تاچی که کردی، یعنی نسبت به اون تعدادی که به تو دست زدن یا تو بهشون دست زدی، مثلا ممکنه یهو من بیام یکیشونو بزنم، اون یکی بیاد منو بخواد از پشت بگیره، یا مثلا اون یکی پامو بگیره ولی من دستمو برسونم به اون خط وسط. اون موقع هر کسی که به من دست زده طبق اون باید برم بیرون، طبق اون تعداد به من امتیاز داده میشه. ولی اگه منو بگیرن یه امتیاز به اونا داده میشه، چون یه نفرم دیگه. ولی اگه اون 30 ثانیه که میرم حمله میکنم قبل از اینکه، یعنی بعد از اینکه 30 ثانیه تموم بشه، من بخوام برگردم سمت زمین خودم، باید برم بیرون. تو هم اخراج میشی. دقیقاً. چون قبل 30 ثانیه من باید برگردم، حتی اگه تاچم نکنم مشکلی نداره. خب ولی 7 نفر اخراج میشن چه اتفاقی میفته؟ این میشه لونا، یعنی که اون تیم لونا شده. 2 امتیاز افتخاری میدن به اون تیم مقابل، همه دوباره میان داخل. و این خیلی بده به خاطر اینکه خب امتیاز یهو فکر کنم 7 تا که رفتن بیرون، 2 امتیاز هم بهشون میدن. 9 امتیاز یهو اونا مثلا جلوتر میشن دیگه. باید تا جایی که میتونیم وقتی که یه یار میره بیرون بتونیم بیاریمش داخل. ولی خب اونم باز تکنیک داره. ممکنه بعضی وقتا ما یه خطی داریم به اسم خط بوینس که متاسفانه اینو ما توی هانگژو خوردیم از چین، به خاطر اینکه اونا خیلی خوب بوینس رد میکردن. یه خطی پشت خط باک که 1 متر فاصله داره، ته دقیقاً ما پشت خط بوینس وای میسیم اون 7 نفر. و چین خیلی به راحتی میتونست ما بوینس بگیره، چون انقدر پاهاشون سرعتی بود که اصلا ما نمیدیدیم پاشو که بخوایم مچشو بگیریم. یعنی میومدش از وسط زمین خودش رد میکرد میرسون اون ته؟ نه نمیرسونه، فقط در حد یه پنجه پاشو رد میکنه. یعنی فکر کن داره رقص پا میکنه، اینجوری پنجه پاشو رد میکنه. نه اینکه بدنشو کامل بده اونجوری که ما میگیریمش. پاشو سرعتی میزنه، مثل یه تقه، انگار که یه ذره وزنشو انداخته برداشته. باید حتما اون یکی پاش بلند شه. بعد ما هی از این میخوردیم، هی من گفتم بابا اشکال نداره بگیر، حتی اگه نتونستی بگیری هم میری بیرون. اگه ما 5 نفر بشیم دیگه خط بوینس نداریم. یعنی دیگه میکشیم ته زمین و اون دیگه نمیتونه بیاد امتیاز بوینس هم ما بگیره. این خیلی بهتر بود دیگه. بعد میاد حالا یه استراتژی میچینی، 30 ثانیه وقتم داره، همه چی همونجاست، یا میگیریمش یا اینکه اون مثلا نمیتونه بزنه و برمیگرده، ولی دیگه این امتیازه رو ما نمیگیره. ما فکر کنم 10-15 امتیاز بوینس داریم و این خیلی برای ما بد بود. ما انقدر حساس بود بازی، یه دونه با هم میرفتیم بالا، یهو میومد بوینس میگرفت میرفت. یعنی منظورم که این قانونش هم هست، یعنی پر تکنیک و پر قانونه این رشته. برای همین باید خیلی خوب آدما اینو بشناسن، چون واقعا رشته جذابیه. مثلا هیجانی که داره، اون اصلا استرسی که داره، واقعا من تو هیچ رشته این استرس رو ندیدم. چون شما از ثانیه به ثانیهش داری استفاده میکنی که امتیاز بگیری. هر راندتون چند دقیقه است؟ خانوما 2 تا 15 دقیقه، آقایون 2 تا 20 دقیقه. خب توی اون 30 ثانیه حمله ها عوض میشه.
بعد چه اتفاقی میفته در مجموع؟ باید وایسی ببینی که در کل بازی کی امتیاز بیشتری گرفته. 15 دقیقه زمین ها عوض میشه، میرسه به 30 دقیقه. 30 دقیقه دیگه هر کی امتیازش بالاتر بود اون برنده است. اگه مساوی باشید چی؟ مثل قانون طلایی و این ما یه 5 حمله داریم که میگن 5 حمله طلایی دیگه، مثل همون حالا فوتبال و اینا که هر چیزی دارن. ما هم 5 حمله داریم. اگر بازی دوره‌ای نباشه و اون توی اول دومی باشه، باید اون 5 حمله انجام بشه و وقتی اون 5 حمله انجام میشه از هر تیم 5 تا حمله معرفی میکنن، مثل پنالتی زدن. فقط اونا میتونن دیگه حمله کنن، از تیم ما از تیم اونا. وقتی که 5 حمله میشه باک حکم بوینس رو داره، یعنی اون خط جلویی میشه بوینس. اگه باکو رد کنه که یه امتیاز میگیره، ولی اگه باکو رد کنه یه نفرم بزنه 2 امتیاز میگیره، برمیگرده. اونجوری یه دونه میفته جلو و طبق آخرین نفری که میاد حمله میکنه امتیازش شمرده میشه و میفهمن که کدوم تیم برنده است. یعنی اینش خیلی سخته و واقعا خیلی استرس. خب به من میگی تو به عنوان کاپتان، من دیدم خیلی از حمله هارم خودت ببین یکی از اون چی میگن یکی از اون فکرایی که من میکنم که کشف کنم که یه چیز جدید توی کبدی به دست بیارم که بتونم بهتر بشم، این بود که من اعتقادی به این ندارم که بازیکنای حمله باید مثلا فقط حمله باشن، بازیکنای دفاع فقط دفاع. چون من اصلا به این اعتقاد دارم که انقدر ما انرژی میسوزونیم تو کبدی که هر نفری که وایساده تو زمین کبدی، جز اون 7 نفر جز اون 5 نفر، هر کی هم باید بتونه حمله باشه هم بتونه دفاع باشه. چون فکر کنم من برم بیرون، خب منم مثلا دفاع بودم، خب بعد دفاع ها یه دونه کم میشه، بعد اون 3 تامونم که حمله این توی الان من یه چیزی رو متوجه شدم. من فکر نمی کردم که توی حمله وقتی تو اخراج بشی از زمین میرم از زمین رفتی بیرون. فکر نمی کردم تو دفاع دیگه اصلا نیستی. بعد فکر کنم مثلا من برم بیرون 3 تامونم که حملن، میگن ما حمله فقط میکنیم دیگه. آره میمونه 3 تا دفاع. 3 تا دفاع. خب چجوری یه نفر رو میخوام بگیرن دیگه؟ چجوری میخوام بگن یکی این وره یکی اون وره یکی وسط وایساده؟ نمیتونن. برای همین به نظر من اصلا باید همچین چیزی رو بردارن. توی آقایون شاید این شدنی باشه، به خاطر اینکه آقایون هم انرژیشون خیلی بالاتره، هم نفسشون خیلی بالاتره، همین که قدرتشون بالاتره. اونا میتونن یه تنه حمله کنن، ولی توی خانوما نمیتونه مثلا الان پشت سر هم یکی بره حمله. باید یه جوری باشه که آقا اصلا دفاع هم یه حمله کنه، مثلا حمله هم یه دفاع کنه. من اعتقاد دارم این چیزی که من برای لیگ به خاطر زانو مربی تیم شدم، به بچه‌هام گفتم که ببینید حتما شما باید ما دوامون اصولا میگیم حمله است. یعنی یه 2 تا 2 داریم یه 4 داریم، میگیم 2 تا 2 یه 4مون حمله باشه. بودش که وسط زمین که نمیخوره، 2 هم که پشت یکن نمیخورن، حکم حمایتی دارن. ولی من اعتقادم این بود که وقتی از 2 میپره میگیره، مثلا یهو زیرشو میگیره یا یهو مچ میگیره، اصلا اون حمله سورپرایز میشه. خب بذار من این ترکیب 2 تا 2 اینایی که گفتی یه توضیح بدم، اگه اشتباه کردم من تصحیح کن. 7 نفری که دفاع میخوان وایسن، 4 میاد وسط وای میسه، 2 نفر کنارشن، 3 راست و 3 چپ. دقیقاً 1 و 2 دستای همو گرفتن، به هم وصلن و 2 طرف زمین هم هستن. کسایی هستن که وقتی یه طرف مقابلت داره حمله میکنه میتونن برن از پشت قفلش کنن بگیرنش. حالا هر جوری میتونن زیرشو بگیرن، میتونن قفلش کنن، حالا هرچی. نه تکنیکش منظورم همون فقط گرفتنه. استراتژی یعنی این مدلیه که به بهانه این که بیاد حمله کنه، هی کل تیم میکشه عقب، برن بیفتن اون 4 نفر، یعنی 2 تا 1 و 2 تا 2 پشتش بتونن بگیرنش. خب چرا اول از همه 1 و 2 باید به هم وصل باشه؟ میتونن جداشن یا نه؟ میتونن 100%. ما اصلا بعضی از تاکتیکامون اینه که اصلا 1 و 2 جدا وایسن، ولی خب توی 7 نفره اصولا همیشه دستای همو گرفتن، 1 و 2 و یه 3 که وقتی بازیکن میاد اینجا 3 اینور میخواد بره جلو، 4 دست این 3 رو میگیره، وقتی برمیگرده بازیکن میاد اینور 3 اینور دست 4 رو میگیره. یعنی مثل نیم دایره اینجوری میخوان کامل یه جوری باشه که بینتون رد نشه. نه بین رد شدن نیست، بحث حمایتی است. ببین وقتی که بازیکن اینجا سرعتی میره سمت 1 اینور، اگه 2 دست 1 رو نگرفته باشه و نکشتش عقب، میتونه سرعتی بزنتش. ولی وقتی 2 باهاشه، 2 اینجوری میگیرتش محکم، میکشتش عقب که اون سرعتی نزنتش.
ولی بعضی موقع یه تکنیکش اینه که مثلا من دست دومو وقتی یکم من دست دو رو میگیرم که با خودم میبرمش، اون منو میکشه. وقتی دست دومو فشار میدم یعنی حواست باشه وقتی بیاد سمت من میخوام ولت کنم و بشینم زیرشو بگیرم. برای همین اینا خیلی باید با هم هماهنگ شن، 1 و 2 و 2 تا 3 با 4. چون که باید قشنگ اینجوری کردم اینجوری کن، 1 نشون دادم، همه اینا تکنیک دیگه. همش این هماهنگیه. خب بیا کلا یه ذره از این فاصله بگیری، به من بگو برای حمله کردن کسی که داره حمله میکنه چه ویژگی‌های خاصی باید داشته باشه؟ اول از همه سرعت پا. خب یعنی باید سرعت پاش خیلی زیاد باشه، چون اگه حمله سرعت پاش کم باشه به راحتی هم مچ پاشو میتونن بگیرن، هم یه خم داریم که اینجوری اینجا رو میزنیم به رون، که خب تکنیک من اصلی ترینش اینه که میزنیم به رون پاش، یعنی پای جلوشو میگیریم و میندازیمش زمین. دقیقاً اینه یه خم کشتی یا زیرگیری که جفا رو میگیریم. ولی اگه سرعتی باشه که چین خیلی سرعتی بود و ما رو واقعا به یه اصطلاحی میگن فیتیل پیچ کرد، این بود که سرعت پاشون، یعنی انقدر سرعت پاشون زیاد بود وقتی می اومدن حمله اصلا من نمیدیدم. من اصلا میرفتم تو کمرش. مثل زدنا باز یا آره دیگه، یه ذره باید پاتو باز کنی و مثل انگار اسکوات باز اونجوری حرکت کنی. با اون حالت دقیقاً تند حرکت می‌کردن. آره. اصلی ترینش رقص پاه. پس فشار خیلی زیاد هم باید بتونی تحمل کنی دیگه، یعنی آمادگی جسمانی خیلی بالایی دیگه. ما همه فاکتورهای آمادگی جسمانی رو باید داشته باشیم. اگه نداشته باشیم مثلا به نظر من کبدی کار نیستیم. یعنی کسی بیاد مثلا بریم تست بدیم فاکتور سرعت پا رو نداشته باشه بعد خدافظی کنه بره خونه، مگه اینکه پارتی داشته باشه، وگرنه اصلا به درد کبدی نمیخوره. یعنی اصلا من از 15 سال پیش که تیم ملی کبدی بودم، الان اگه شیپ بادی منو ببینین بالا تنم قدرتی تره، یه ذره مثلا میگن به اصطلاح زمخته، پایین تنم خیلی باریکه و سرعتیه. یعنی من همه جا میرم تمرین میکنم، مربیای من میگن مثلا تو قناسی، مثلا پایین تن اسکوات 60 کیلو میزنم، بعد مثلا پرس شولدر پرس مثلا 100 کیلو میزنم. به خاطر اینکه اصلا این مدلی باید باشی، چون نباید پات سنگین باشه. پات سنگین باشه نمیتونی بری حمله، نمیتونی تو دفاع حتی بری جلو بیای عقب. این خودش اصلی ترینشه. سرعت بالا، آمادگی جسمانی بالا تنه. به خاطر اینکه وقتی میان میگیرنه، تو وقتی قدرت بالا تنه داشته باشی، دستات مثلا قوی باشه، میتونی اینجوری پرتشون کنی فرار کنی. ولی اگه دستات قوی نباشه، شولدرت قوی نباشه، بکت کورت قوی نباشه، میان قشنگ میگیرن. برای گرفتن هم همینطور دیگه، واسه کمرگیری، واسه زیرگیری، همش میشه قدرت بالا تنه، سرعت پایین تنه. این اصلی ترینشه توی حمله کردن و توی دفاع، فرقی نمیکنه. تو دفاع هم همین. اصلا توی کبدی میشه سرعت پایین تنه، قدرت بالا تنه. حالا دیگه عکس العمل و فکر و اینا دیگه یه چیزای دیگه تکنیکیه که خب انعطاف و این داستانا هم برای فرار کردن و حمله کردن و اینا هم استفاده داری. انعطاف مثل ژیمناستیک که مثلا یه سری حرکتش هست، مثلا بک فلیپ میگن، آره فوروارد میگن، اینا به درد فرار کردنا میخوره. پارکوکارا مثلا خوراکشون کبدیه، به خاطر اینکه بخوای بگیریشون مثلا یه جوری فرار میکنن، روت میپرن، از زیر قلاب میرن و اینا که خیلی راحت تره براشون. بچهای ما چند تا ژیمناستیک کار داریم که خیلی خوب میتونن بپرن و بهش میگن دست دفاع پرشی، که دستشون رو میذارن یهو ملق رو میزنن. خب اونم موثره، ولی اونا دیگه میره تو قسمت دوم سوم، این که یه نفر داشته باشه یه نفرم نداشته باشه. نمیگیم تو مثلا هیچ حالت نیست، ولی سرعت و قدرت اصلا اولین لازمشه. دقیقاً. علاوه فکری فکر میکنی چه چیزهایی احتیاج داره کسی که میخواد بره کبدی کار کنه؟ ببین مثلا اولا که مغز نداشته باشه. خیلی از بچه‌هامون ندارن متاسفانه. نشوخی کم. ولی اگه نتونه فکر کنه و نتونه، چون ببین بازی که سرعت بالاه، تو 30 ثانیه برای هر خب تو فکر باهوشم نباشی چیکار می‌کنی؟ خب همین تو 30 ثانیه باید بیای تجزیه تحلیل کنی که از کجا برم، کشف کنی، خلق کنی. اصلی ترینش خلق کردن است. خلق چی؟ کشف چی؟ ببین وقتی ما حالا آنالیز میکنیم قبلش، میگیم باشه، حالا مربی‌ها هم میان فیلمو میذارن و به قول خودشون هر چقدر آنالیز کنی. ببین خود یه حمله ممکنه تو یه نفری که تو آنالیزت اینطوری بوده که روش حساب کردی، آره اصلا اخراج شده. مثل چین دیگه، دقیقاً ما چین رو این شکلی باختیم.
حالا درسته من زانو ماسیب دید نتونستم بازی کنم، یه بازیکن کم شد و اینا، همه اینا قبول، ولی ما واقعا سر چین آچمز شدیم. به خاطر اینکه اصلا اون تیمی که ما آنالیز کرده بودیم 4-5 سال پیش تو جاکارتا که زدیمش، که البته اون موقع هم حالا یه جورایی نزدیم ولی خب شانس آوردیم تو رده بندی بود و تاثیر نذاشت، ولی اون آنالیزی که ما کردیم با این اتفاقی که الان براشون افتاده بود، با این مربی خوبی که گرفته بودن، اصلا زمین تا آسمون فرق داشتن. داشت هندو خودتون رو برای یه چیز دیگه آماده کرده بودید، تیم یه چیز دیگه ای شده دقیقاً بود. اصلا چین داشت هندو میزد، فقط به خاطر کم تجربگی و یه ذره ترسیدنشون باختن، اونم به یه امتیاز، وگرنه راحت شدن شما سوم. دقیقاً. ولی اینه که من میگم باید کشف کنیم، باید خلق کنیم، باید خودمون آنالیز کنیم، به خاطر اینکه وقتی من میرم تو اون محیط قرار میگیرم دیگه مربی نمیتونه اونقدر به من چیزی از بیرون بگه. مربی ما اصلا نمیتونست، حالا مربی دیگر رو کار ندارم، ولی خود آدم باید مربی خودش باشه تو اون لحظه. برای همین اگه باهوش نباشه. وایسا یه سوالی، الان تو مثلا بیرون زمین اگه داد بزنی راهنمایی کنی اخراج میشی؟ 100%. اصلا مربی از بیرون زمین تو هنگام مسابقه نمیتونه حرف بزنه، حتی نمیتونه اسم صدا کنه، فقط موقعی که تایم میگیره میتونه. کسی که تو زمینه خودشو خوده. تمام. برای همین پس میگی کامل باید باید خودش هم فکر کنه، هم آنالیز کنه، هم خلق کنه، هم کشف کنه که بابا من الان این تیم نسبت به اون تیمی که ما دیدیم این فرقا رو کرده. بالاخره 2-3 تا حمله میره دیگه، میفهمیم دیگه که بابا مثلا اینا خیلی خوب دارن زنجیر میکنن، پس این حمله من به درد نمیخوره، من باید یه حمله دیگه درست کنم همون لحظه. و اگه مغز نداشته باشم چی میشه؟ تموم، کارم تموم. نمیتونی تصمیم بگیری. میگیرن منو، میرم بیرون میشینم تا بازیکن‌ها بیان منو بیارن تو که 100 ساعت طول میکشه، بازی تموم شد باخت. پس اول از همه بعد از قدرت و سرعت میشه اون هوش و ذکاوتی که ما باید به خرج بدیم در لحظه. اونم دقیقاً اونم تا با اون بازیه پر از هیجان، پر از فشار، تو نفست رو باید یه جوری مدیریت کنی. دقیقا. حالا تو فکر کن حواست باید به تایم 30 ثانیه‌ای باشه، این 7 نفر نیان منو بگیرن، نمیدونم اخراج نشم از زمین. باشه چجوری از دستشون در برم، چجوری برم بزنم امتیاز بگیرم بیام، یعنی حالا چجوری برگردم دفاع کنم. من اینجوری فکر میکنم پوست داره کنده میشه. یعنی وقتی من میرم حمله، یه ور مغزم به اون حمله است که چجوری برم حمله، یه ور مغزم به اونه که برگشته من چه خاکی تو سرم کنه میخواد بیاد من باید بگیرمش. میدونی یعنی همه اینا رو تو لحظه باید فکر کنی. 2 تا 15 دقیقه دائم تو ذهنت درگیر این مدل. دقیقاً. هیچ رسی نداری، فقط بین اون نیمه ها و اون یه تایمه. تازه وقتی مربی تایم میگیره من انقدر مغزم داره اینجوری کار میکنه که خب الان اینجوری شد اصلا صدای مربی رو نمیشنوم، فقط نگاش دارم میکنم برای اینکه نگه مثلا من نگاه نکن، چون ما دیگه بازیکنی نیستیم که بگیم حالا الان باید بیاد مربی بگه تازه برو لغت بزن، پا بنداز، فلان کن. نه ما دیگه تکنیکا رو یاد گرفتیم. اگر مربی بخواد چیزی بگه باید یه تکنیک به ما مثلا بگه الان تو حمله نکن، بذار بیاد بوینس رو بگیره بره، یا مثلا دفاع نکن بذار بوینس رو بگیره بره، میریم تو حمله میزنیم. مگه یعنی استراتژیکی بهتون یه چیزی بگه، مثل فوتبال میگه 4-4-2 فلان اینجوری، وگرنه هیچ کاری دیگه نمیتونه بکنه. یعنی حتی من که کاپیتان بودم نمیتونم همش به یه نفر بگم انا این کار کن انا این کار کن، چون خودش انقدر فول استرسه که داره همش تو لحظه مغزش کار میکنه. کافیه من یه اینجوری بهش بگم همون میپاشه اصلا دیگه به هم میرزه، دیگه نمیتونه بازی کنه. بیا این مدلی بهش نگاه کنیم. حالا تو چه میدونم از 12 سالگی تو تیمای ملی مختلف بودی، الان فکر کنم 20 سال راحت عقبه ورزش حرفه‌ای داری. من 6 سالگی ژیمناستیک بودم. خب اصلا نه که تیم ملی نبودم ولی ژیمناستیک کار میکردم. بعد دیگه همینجوری همه رشته ها رو کار کردم، هندبال بودم، بسکتبال بودم، آموزش جسمانی که تو توی هر کدوم از این رشته‌های ورزشی کلی دانش و مهارت و تکنیک همراهت شده. اینا رو یه ذره میخوام بذاری کنار. البته خیلی سخته ها، چون نصب شده رود دیگه، آدمی که هستی بر اساس اون دانش و مهارت ساخته شده. اگه بخوای اون تجربه ورزشیه رو بذاری کنار، فکر میکنی چه چیزی داره بهت کمک میکنه که توی اون 30 ثانیه ها، توی اون 30 دقیقه ذهنت بتونه خروجیای بهتر داشته باشه؟
خب این یکیش اینه که اولا که من اصلا یه استعداد عجیبی تو ورزش دارم. برخلاف درس خوندن، درسم هم خوندم و به خاطر عشق به ورزش درسم خوندم. یعنی هنرستان تربیت بدنی رفتم، انقدر که ورزش رو دوست داشتم، فقط منتظر بودم که خب رشته‌های عملیمون کی شروع میشه. ولی خوندم، فیزیولوژی خوندم، آسیب شناسی خوندم، اونا اوکیه چون اونا هم ربط به ورزش داره. ولی یه استعداد عجیبی من تو ورزش دارم که تعریف خود نباشه واقعا. نه تعریفم بکنی. یعنی واقعا اگر از خانواده‌ام هم بپرسین، از دوستام هم بپرسین، اینو میدونن. هر رشته‌ای که میرم ناخودآگاه انگار یه چیزی تو مغزم روشن میشه، سریع تکنیکای اون رشته رو میگیرم. مثلا الان پدبال یه رشته جدیده دیگه، دارم میرم، مثلا چند جلسه از رفتم اینجوری بودم که خب اوکی مثلا چقدر خوب و راه افتادم. یا مثلا چیزای دیگه، هر رشته، بسکتبال، هندبال، آخه نمیشه یه نفر همه اینا رو بلد بشه. ببین من تو هنرستان تربیت بدنی بودم، همه رشته‌ها رو مسابقه میدادم تا جایی که قانون گذاشتن هر نفر یه رشته تیمی، یه رشته انفرادی. زدن دیگه ترکوندن منو. مال دوره‌ای بودش که همزمان توی چند تا تیم ملی بودی؟ دقیقاً. من همزمان هم تیم ملی فوتبال بودم، هم تیم ملی کبدی بودم. یعنی مربیامون میمدن با هم دیگه، خانم مقصودلو با خانم امیرشواقی با هم صحبت میکنن که تو قرض بده، دو تا بازی بریم، دو تا اردو بذار بیاد اینجا، دو تا اردو. به خدا پدرشون رو درآوردم. یعنی اگر اینو مصاحبه رو بعدن گوش بدن فکر کنم فوش و لعنت بهم میدن، چون همیشه این مدلی بوده. ولی تو دانشگاهی که رفتم دقیقاً اینجوری بود که مسابقه بسکتبال شرکت میکردم، مسابقه فوتبال شرکت میکردم، مسابقات فوتسال شرکت میکردم، بعد اون بر آموزش جسمانی میرفتم، از اون بر اگه میذاشتن تکواندو میرفتم این بر. ولی یهو قانون کردن که نه دیگه همچین چیزی نداره، همزمان نمیشه، هر نفر فقط یه انفرادی یه تیمی. که دیگه من فوتبالمو گذاشتم کنار، وارد کبدی شدم. یعنی کبدی که بودم دیگه چسبیدم به کبدی. و این که شما میفرمایین که این چجوری میاد تو ذهنت، به خاطر اینکه میگم ذاتیه. انگار اصلا من انگار دوست دارم خودمو بندازم توی یه چالش. و تو زندگی شخصی من اینجوری هم، تو کارم هم اینجوری هم. یعنی شما اگه یه ذره راجع به کارم بپرسی میبینی که انقدر شاخه به شاخه کردم، مثل میگ شده قشنگ. یهو مثلا استودیو بزن، یهو جنس بیار، یهو این کار کن، یهو مربی شو، یهو اصلا نمیتونم یه جا بشینم. من همش باید یه چیزی فکر کنم، همش باید یه چیزی خلق کنم، همش یه چیزی درست کنم برای خودم. برای همین کبدی که رفتم، چرا فوتبالو ول کردم؟ چون دیدم دیگه فوتبال نمیتونم به جای، یعنی یه چیز جدید برسم. دروازه‌بان بودم دیگه، خب که شیرجه زدم، تک به تک شدم. یه ویژگی شخصی داشتی، اونم این بودش که ذهنت با سرعت بالا کار میکرد، بعد انرژی بهت میداد به خاطر اینکه تون پر از دیتا، پر از اتفاقات بود. توی کبدی دیدی از این کرم مغزه میتونی استفاده کنی. چون دیگه تو رشته دیگه نمیتونستم تکواندو به خاطر همین کردم. ببین الان برای من مفهوم پیدا میکنه وقتی میگی که من با سرعت 12 یعنی پیس 5 دقیقه. ببین تو هر 1 کیلومتر رو 5 دقیقه تمام کردن. زیاد نمیدونم اما کلا اهل دویدن، ولی یهو میرم رو سرعت 12. خب همین بحثم اینه که اوکی استقامتی نمیتونی بودی، ولی باز خود این عدد جدی یک نواخته. میدونی هر چی منو یک نواخت کنه فرار میکنه. این دویدن وقتی بیشتر از 20 دقیقه میشه قشنگ انگار دارن منو میکشن. اگه مثلا میت زدن، مثلا من میرفتم از تهران میرفتم کرج پیش استاد مداح که بهترین استاد بود، البته استاد آذرمهرم بی‌نظیر بود، ولی میرفتم اونجا که مثلا میت بزنیم، مثلا یهو 2 ساعت میت زدن مثل آبدوریوه، اسمش همون که میتو اینجوری میگیرن شما مثل آبدوریو میزنید تو شکم، بغل شکم. اون دوریو میشه تو صورت، آبدوریو میشه توی شکم. تو یعنی فقط برای یه حرکت تکواندو پا میشدی میرفتی کرج تمرین کنی؟ اصلا به خاطر اینکه اونجا میت میزدیم، اونجا استادایی بودن که خب خیلی خوب میت گرفتن و اینا رو بلد بودن و برامون میت میگردن. 2 ساعت نان استاپ داشتیم میت میزدیم و آبدوریو میزدیم، دوریو میزدیم، مثلا از اینا دیچاگی و حالا اسمای تکواندو. ولی اونم بعد 2 سال مثلا اینجوری بودم که خب چی آخرش ارزاد نمی‌کردی اصلا. یعنی اصلا وقتی من با کبد میگم برای همین کوزی کورنرت داری میگی جاییه که هیجانه فوق العاده بالا باشه. آفرین باید بچسبه به سقف.
یعنی اینجوری هم که وقتی من با کبدی آشنا شدم مثلا اینجوری بودم که تا الان چی کار می‌کردم. خب ببین این یه جورایی هم برگ برنده توه، هم میتونه تبدیل بشه به یه چیزی که داره بهت آسیب میزنه. از چه بابت دارم میگم؟ تو فکر کن در لحظه باید تصمیم بگیری، تجزیه تحلیل کنی، فلان کنی، بعد از اون ور آدمی هستی که خودت هم حتی اشاره کردی، گفتی من تو حمله یه بخش مغزم داره به دفاع راند بعدم فکر میکنه. خب نمیتونی متمرکز بشی. چطوری اینو مهار میکنی توی اون 30 ثانیه؟ اون همه استرس، اون همه فشار. آیا راه و روش خاصی داری یا انقدر انجام دادی خود ذهنت به صورت اتوماتیک ماهیچه فکر کردن کبدی تو کامل ورزیده شده و اون بهت میگه که این مسیر رو باید بری؟ ببین از یه نظراتی خوب بود تا یه تایمی که یه سری مثلا مشکلات نیومد. ببین مثلا مشکلات چیه؟ مشکلات اینه که من چرا اصلا آسیب دیدم. اولین دلیلش این بود که انقدر من مغزم درگیر این بود که زیاد به حق انتخاب نکردن بازیکن‌ها رو. بعد من چون کاپیتان بودم خیلی مسئولیت پذیرم، خیلی. یعنی جوری که من تو اردوها همش حواسم به بچه‌هاست. اوکی غذاشون این باشه، خورد و خوراکشون این باشه، هتلشون این باشه. یعنی اصلا وقت برای خودم کم میذاشتم و این باعث شد که من انقدر حواسم بره. مثلا داشتم تو میرفتم حمله، حواسم به این بود که چرا اینو مثلا انتخاب نکرده. اون باعث شد که من وقتی اومدم از روی یکی از بچه‌ها بپرم با سر اومد تو زانوم، یعنی پام گیر کرد، با اینکه من هیچ وقت همچین اتفاقی برام نیفتاده. برای همین چیزی که میگی دقیقاً درسته. همونقدر که میتونه خوب باشه برام توی زندگی، تو کار، تو ورزش، همونقدر میتونه مخرب باشه، چون اصلا باعث شد که واقعا من آسیب ببینم دیگه. یعنی ذهن درگیره چیزای دیگه بود در اون لحظه. دقیقاً. ولی اینو وقتی میای به مسئول میگی، مسئول اینو درک نمیکنه. آخه مسئول که نمیدونه ذهنت چجوری داره کار میکنه. برو بازیتو بکن دیگه. نه دیگه نشستی در مورد مدل کار کردن مغزت. ولی اون موقع که بازی میکردم، وقتی برای جاکارتا مخصوصا انقدر مغزم رها بود و مغزم فقط روی این بود که ما طلا رو میگیریم، بعد 15 سال ما طلا میگیریم. مغزمو به هیچ چی نمیدادم. یعنی اومدن یه بار مثلا یه سری چیزا آوردن و حاشیه‌ها و این، اصلا من به دور از اونا بودم. ولی این دفعه که من شدم کاپیتان، یعنی اینجوری بودم که اوکی پس من مسئولیت دارم، اینجوری و زدم خودم رو خلاصه داغون کردم. و بازی اول هانگجو هم که دقیقاً رو همون پا رفتم بوینس بگیرم که دیگه کامل پاره شد و نتونستم بازی کنم. من فقط یه نصف نیمه فکر کنم با نپال بازی کردم که بعدش دیگه هر کاری هم کردیم فیکس کردیم و اینا، زانوم میرفت میومد برای خودش. ولی متاسفانه آره این هست، تو کارم هم این هست. دقیقاً تو کارم هم انقدر این شاخه به اون شاخه میپرم. حالا خدا رو شکر خوبه، ولی دیوونه شدم. یعنی همه موهای من سفید شده انقدر که مثلا هی میگم این کار خوبه، اوکی این کارا رو انجام میدم، بعد میگم نه اصلا من نمیتونم با این اصلا ارضا نمیشم، اصلا نمیفهمم که الان من چقدر انرژیم هنوز تو مونده. یه سوال بی ربط میخوام بپرسم. کارای عجیب غریب مثلا ریس گذاشتن یا بانجی جامپینگ مثلا، آره اهل این چیزا هستی؟ کورس معلومه. اصلا تو من دیوونه رو ببین، مگه میشه من یه جا وایسم؟ من اینجوری هم که من یهو الان مثلا میرم دبی اسکای دایوینگ، بعد میرم همونو میرم غواصی. آخه اصلا با مغز اصلا با عقل جور در نمیاد تو وقتی اون ارتفاع رو میری بالا بعدش بری اون ارتفاع رو پایین. اصلا واقعا بدن خودش شوک میشه. ولی من این کار میکنم. یهو 3 روز میرم دبی، مثلا میرم فراری ورد مثلا یهو 100 بار اون ترن هواییشو سوار میشم، بعد میرم یهو مثلا یه جای دیگه، بعد میرم از اونجا یه جای دیگه. یعنی هیچکی نمیتونه کنار من طاقت بیاره. چون ببین اینا کمک نمیکنه به خود ورزش. چند روز 3-4 روز زمان ولی به مغزم کمک میکنه که یه ذره اگه اعصاب خوردی داشته باشم حالا تو کارم و توی مثلا زندگیم، اون یه ذره تخلیه میشه. ولی فکر نکن خیلی یا نه، هنوزم همونم تو سن 33 سالگی. پس داری میگی اگه بخوایم اینطوری بهش نگاه کنی، خاص‌ترین ویژگی برای شخص تو، البته چون نمیشه تعمیم داد به همه کسایی که توی رشته دارن فعالیت میکنن، اون ماجرای اینه که اون دوپامین زیاد، هیجان زیاد، اون فعالیت و فشار فیزیکی بالا
درگیر شدن زیادی ذهن خودش داره خوراک بهت میده برای اینکه بتونی تندتر سریعتر فکر کنی، تحلیل کنی، خلق کنی. دقیقاً. من موتور سواری میکنم، تریال و کراس تریل که زین نداره. بعد وایسی. آره تریل بهش میگن، تریال میگن، نمیدونم دقیقاً. نه تریله. تریل. تو تپا میری میپری با داریوش. آره اونجا میرم، مثلا یهو موتور رو برمی‌داریم میریم کوه لواسون رو میریم بالا. و مثلا داریوش همیشه به من میگفت کلا شاید چند جلسه اول که رفته بودم مثلا داشتم تچرخ و یاد میگرفتم. گفت لعنتی بذار برسی بابا، یه چند تا مثلا 10 بار تچرخ زدم، 5 بارش رو مثلا همونو موتور برگشت روم، 5 بارش رو درست زدم. قضا یه سوالی، تا حالا به این فکر کردی اگه از 6 سالگی نمیافتادی توی مسیر ورزش، این هیجاناتو چجوری می‌خواستی تخلیه کنی؟ سر همین 6 ماهی که زانومو عمل کردم، 7 ماه البته شد تا الان، سر این 7 ماه یکم دور شدم و یکم عصبی شده بودم. حالا یکم که خیلی کار میکردم ولی با کاره درست نمیشد. یعنی الان هنوزم زانوم اوکی نشده، دوباره رفتم فوتبال. چی تجربه میکردی؟ یعنی تو سرت فکرای عجیب غریب بد میومد؟ خیلی نه بد که نه دیگه، همش موزیک گوش میدادم، رفتم یه دستگاه دیجی گرفتم، گفتم بذار ببینم اینجوری تخلیه میشم، رفتم موزیک پلی میکردم، دیدم نه اصلا نمیکشم. یعنی واقعا این 7 ماه خیلی 7 ماه سختی بود برای من، چون من اصلا وقتی ورزش نمیکنم افسردگی میگیرم. یعنی اصلا اینجوری میشم که احساس میکنم که وای من دیگه اصلا از دست رفتم و سنم اومده بالا، موامم که سفید شده، اصلا غزال تموم شد. ولی الان خدا رو شکر خیلی بهتر شده، میتونم تمرینامو بکنم، باز یه ذره بهتره. ولی باید کنار تمرینای من چیزای هیجانی باشه، مثل موتور سواری، مثلا دوچرخه سواری تو کوه، مثل شنا کردن، غواصی. من رفتم مدرک غواصیمو تو این دوران گرفتم. یعنی اینجوری که باید یه چیز باشه، اصلا نباشه نمیتونم. عمر حرفه‌ای کبدی چقدره؟ بستگی به بدن داره. ببین یعنی واقعا مثل کریستیانو رونالدو، شما ببین الان چند سالشه، 37 سالشه، از همه 40 سالشه. خب از همه اونایی که جوان‌ترن بهتر داره بازی میکنه. برای همین بستگی به بدن داره. تو هر چقدر که بدنت بتونه فاکتورا رو داشته باشه و تو بتونی خوب اونو ارائه بدی، میتونی کبدی کار کنی. ما 2 نوع کبدی دیگه هم داشتیم، اینو نگفتم. آره. یه کبدی مثل تو زمین فوتبال، تو زمین چمنه که دایره است و خیلی زمین بزرگیه. دقیقاً. واو. یه دونه هم کبدی سالونیه که 5 نفر است، یعنی 5 نفر اصلی هم 2 نفر ذخیره، که اونم حالا تو بازیای سالونی داشتیم که امسال فکر کنم مهر ماه اینا مسابقهش باشه میرن. کبدی زمین چمنه انقدر انرژی میخواد، یعنی اصلا دیگه سرعت و مرعت و اینا رو بنداز دور، چون اصلا اون 30 ثانیه‌ای که تو میری حمله، وقتی با یکی درگیر میشی هیچ کس حق نداره بهش دست بزنه، فقط همون یه نفری که بهش دست داده درگیر شده اون باید نگرش داره. و تو دیگه ببین چه تکنیکایی رو باید پیاده کنی، فیتیل پیچش کنی، اینجوری بکوبیش زمین، پاتو. هنوز همون 30 ثانیه است، زمین به این بزرگی شده. نه دیگه وقتی که شروع میکنه میره 30 ثانیه زده میشه. خب باشه، شروع کرده رفته زمین بزرگی فرار میکنه. ببین فکر کنم تا وقتی که خیلی وقت ما سرکل کبدی بازی نکنیم، ولی تو ایران داریم رشته‌شو که داریم، آقایون خانم‌ها رو اجازه نمیدن، چون انقدر درگیری دارن دیگه. اون لباس زیری که تنمون میکنن، لباس رویی که تنمون میکنن، مقنعه و فلان و اینا میترسم اونم دیگه آره نه اونو دیگه قانونی نکردن خانم‌ها رو بفرستن، خیلی پرم. ولی اون فکر کنم تا زمانی که درگیری هست اینا سود نمیزنن یهو بگن 30 ثانیه تمام. ولی اگه استاپ کنه که دیگه دست نگه داره از اون تنشی که داره خودشو میخواد نجات بده، فکر کنم دیگه سود نداره، نهایتا 40-45 ثانیه بشه. ولی تو بازم فکر کن باید یه نفر نگه داره، یعنی خیلیه. هاشمی دیگه جودو و همه چی آره خیلی اون خیلی جذابه، خیلی جذاب. میدونی چرا پرسیدم تا حالا فاصله افتاده یا نه؟ خب داریم میگیم که غزال مغزش اینطوری عادت کرده خودشو دائم بندازه توی هیجانات این جنسی تا هم انرژی بگیره هم حس خوب داشته باشه، بعد آخر بدن افت میکنه دیگه. ممکنه از کبدی فاصله بگیری، ممکنه بازنشسته بشی. کبدی شاید فاصله بگیرم ولی این همه ورزش آخه تو ورزش‌های دیگه که اینقدر سریع و اینقدر در لحظه، برای همین یه وقت قواسی میرم از
اسکای دایوینگ میرم تو غواصی دیگه. این ممکنه این اتفاق بیفته، یعنی همین الانش هم افتاده. ما از جاکارتا که اول شدیم تا هانگژو ما رو یه مسابقه نبردن، یعنی ما 5 سال از کبدی دور بودیم. کرونا دیگه قاعدتاً به خاطر کرونا یه سال افتاد عقب، ولی اون 4 سال چی بابا؟ چین چرا پیشرفت کرده بابا 2 سال و نیم مملکت درگیرش بود. خب ولی قبلش چی؟ بعد چین و کره چطور داشتن؟ اونا همش اردو داشتن تو هند، چون هند خیلی تیم قویه دیگه. چرا چین انقدر پیشرفت کرد؟ به خاطر اینکه اونا داشتن تمرینشون رو میکردن ولی ما نداشتیم. ما همیشه مسابقه یعنی که فاصله هم افتاده این مدلی. آره بابا، مسابقه که میخواد شروع شه اینا 3 ماه قبلش تازه اردوها رو شروع میکنن. حالا به قول خودشون میگن 7-8 ماه قبل، ولی 7-8 ماه قبل نه تمرین درست حسابی دارن نه مربی درست حسابی. یه مربی بدنساز میارن میذارن بالا سرشون، انگار دارن فوتبال میخوان بازی کنن، میبره 45 دقیقه میدونتشون. من تو هیچ وقت تو بدنسازیای اینا نبودم چون هیچ کدومش اصولی نبوده. خب اگه این مدلیه بیا یه ذره بازترش کن، همین تایمی که داری مثال میزنی و بگو که حالا آسیب دیده هم نبودی، چجوری زندگی میکردی؟ نه بحثم میدونی چیه؟ میخوام یه ذره برم سمت این که ببینم یه آدمی که ذهنش این مدلی داره کار میکنه چجوری بقیه جای زندگیش چه مدلیه، چجوری داره ذهن خلاق و ذهن پرشور و شیطون خودش رو مهار میکنه که بتونه زندگی کنه. تو که 20 شاری کل 7 روز هفته تو که درگیر، آره دیگه یه جایی باید بتونی سرعت مغزتو بیاری پایین. چی کار میکنی؟ الان مثلا همین بعد از مسابقات کجا بود؟ گوانجو بود اول شدی؟ جاکارتا. بعد از مسابقات جاکارتا که یویی بعدش هم کووید شد و این داستانا، اون تایما چی کار داشتی میکردی؟ بدترین فکر کنم روزای زندگیم بود دیگه، به خاطر اینکه حالا من خودم یه باشگاه داشتم تو اون تایم، میتونستم برم باشگاه خودم تمرین کنم، ولی اصلا نمیشد چون نه کار داشتیم، استودیوم بسته بود، باشگاهم هم که هیچکی نبود فقط خودم بودم. یه سری ویدیو میگرفتیم آنلاین، مثلا شاگرد داشتم که اونم باز اصلا هیچ 1/1000 اون چیزی که من میخواستم نمیشد. دوچرخ سواری میرفتم، کوهنوردی میرفتم، ولی واقعا اصلا بازم اون چیزی که میخوایم نبود. ما کبدی تمرین نکنیم، مثلا رشته‌های، من خیلی کلاسای گروهی داشتم توی باشگاه انقلاب، مثلا اونا نبود هیچ کدوم دیگه. من توی کلاس گروهیام خیلی خودم رو خالی میکنم، یعنی انقدر داد میزنم و انقدر با موزیک، اصلا موزیکو خودم کوریوگرافی میکنم روی حرکتایی که میدم، برای همین اون اصلا منو خالی میکنه. من وقتی کلاس گروهی دارم خودم تمرین میکنم، یه 2-3 ساعتم کار میکنم، کارهای دیگه انجام میدم، قشنگ شب میتونم بخوابم. ولی وقتی اینا نباشه، ببین من الان چند دقیقه است اومدم اینجا، الان 1 ساعتم نشده، چقدر تکون خوردم، یعنی دیگه موندم چیکار باید بکنم. یعنی من ببین چجوری خودم باید خالی کنم دیگه. برای همین میگم واسه من خیلی سخته، ولی بدبختیم اینه که من تو ایرانم دیگه، موتور سواری میرم باید یواشکی برم، نمیدونم میخوام یه کاری کنم باید یواشکی. یعنی چی یواشکی؟ آره دیگه باید اجاب نمیدونم حواست باشه. از اون بابت یه لحظه بگم من یه بار پلیس تو خیابون گرفت، حالا نمیدونم اینا اشکالی نداره دارم میگم، قشنگ گواهینامه. گفتم خب شما مگه به ما گواهینامه میدی که من گواهینامه؟ یهو برگشت گفت دختری؟ نه پس چیم؟ ببین ایناش یه ذره مشکله. یعنی من احساس میکنم اگه من از اول همون 10-15 سالگیم از ایران میرفتم، فکر کنم خیلی کارم تو این راحت تر میشد، چون اونجا دیگه یه ذره دست و بالم بازتر بود. ولی خب حالا اینجام دیگه توی کرونا همه کار کردیم، یعنی پلی استیشن بازی میکردم، فیلم میدیدم. من عاشق فیلم دیدنم، یعنی دوباره هم دارم میگم، چون احساس میکنم تنها راهیه که وقتی هیچ کار دیگه نمیتونم بکنم میتونم اونجوری خارجم. یهو مثلا 10 تا اپیزود سریال میبینم پشت سر هم، یا مثلا 2 تا سینمایی پشت سر هم میبینم. و من فیلم‌های اکشن دوست دارم و فیلم‌های تخیلی، برای همین یهو مثلا هری پاتر رو 10 بار دیدم. داریم مگه مثلا این مدلی اینجوری خودم خالی میکنم، چون من اصلا کتاب که نمیتونم بخونم، خیلی دوست دارم، عاشق کتاب خوندنم، یعنی تا میام صفحه اول بخونم اینجوری میشم، رسیدم به خط آخر بعد فکر میکنم میبینم خب هیچی چی شد، دوباره برو خط اول، چون اصلا ناخودآگاه که دارم کتاب میخونم اصلا رفته 1000 جای دیگه. آفرین. برای من یه ذره سخته. حالا به این فکر نکردی که مثلا چه میدونم رشته‌های هنری رو تست کنی، کارهای از اون دست بکنی؟ یا مثلا تو صحبتت الان برای من یه چیز جالب بود، گفتی که توی
کلاسای گروهی کوریوگرافی رو خودت انجام میدادی؟ عاشق موزیکم چون یعنی اصلا یه موزیک الان پخش بشه مثلا ریتمشو برات میزنم، به خاطر اینکه فقط شنیدم. بری اصلا چه میدونم کوریوگرافر بشی، طراح رقص بشی، بری تئاتر موزیکال اونطوری، حتی نمیتونم اونقدر فوکس کنم. من فقط موزیکو در حد این دوست دارم و در حد این میفهمم که میتونم موزیکا رو میکس کنم. یعنی الان تازه با این که مثلا یه استادم گرفتم که داره کمکم میکنه که اینو با هم دیگه انجام بدیم، فقط تو موزیکای بیت بالا میتونم موزیکا رو میکس کنم. مثلا این که بخوام روی اون و تمرین بذارم و همزمان فکر نکنی از قبل فکر میکردم و من وارد کلاس میشدم، اسم کلاسم بوت کمپ بود، یه دونم راشاور بود. وارد کلاس میشدم مثلا فاز بچه‌ها رو میدیدم، مثلا اینا بچه‌ها چه جوری حرفن، مثلا اینجوریه. اولا که وقتی وارد کلاس من میشدن بعد 10 دقیقه دیگه اون خودشون نبودن، رو هوا بودن، به خاطر اینکه موزیکای من بیت بلند داشت، بعد صدای موزیک بالا. دقیقاً. بعد اصلا کلاسای دیگه دیوونه میشدن از دست من، به خاطر اینکه صدای موزیک من تو کل مجموعه انقلاب، تو کل اون باشگاه انقلاب که بلاک 6 چیپ بلاک پاور الان میپیچید، به خاطر اینکه اصلا اون شکلی بود که تازه من میفهمیدم خب الان اینا چی باید بزنن. اصلا از قبل من چیزی رو نمینوشتم، یعنی اصلا دوست ندارم این کارو. یعنی انقدر این در لحظه زندگی کردنه وجود داره، تو همه جا داری. آفرین. من تو لحظه بیت موزیکه که میومد میگفتم برپی بزن مثلا، بعد بیتش که آروم میشد میگفتم خب برو پوشا، مثلا دوباره که تو میشد مثلا پروانه پرشی برو مثلا یه چیز دیگه بزن. یعنی تو لحظه من کوریوگرافی میکردم. یه رشته‌هایی داشتیم به اسم لسمیس که اینا رو از قبل دیویدیاشو میدیدن و حفظ میکردن، بعد میمدن کلاس. یادم یه میله کوتاهی آفرین اون پامپ بود. آره. مثلا کامبت بود. من همه‌شو رفتم دبی گرفتم هر سه تاشو. ولی باورت میشه فقط یه سال تونستم اون سه تا رشته رو کوچ کنم. تکراری شد برات؟ نه بخاطر هم اون که تکراری هر جلسه باید اونو میدادی که هیچی، این که تو باید میشستی یه دیویدی رو میدیدی حفظ میکردی بعد طبق اون میگفتی. من برو بابا من اصلا الان میخوام این کارو کنم، الان مثلا اینو بدم، الان اونو بدم، برای همین نتونستم اونو انجام بدم. ولی وقتی خودم کوریوگرافی میکردم اصلا شاگردام عاشق کلاس میشدن، به خاطر اینکه قشنگ اون هیجان. بعد تو رو موزیک وقتی ورزش میکنی اصلا انرژی 100 برابر میشه. من خودم وقتی الان میام ورزش میکنم هندزفریمو که میذارم، وقتی میبینم حال ندارم یه دونه RPM بالا میذارم، مثلا ناخودآگاه رو تردمیل اینجوریم. همه همینن، فقط پیداش نکردن. همه فکر میکنن یه موزیک باید تو باشگاه پخش شه و همه با اون ورزش کنن، حالا موزیک فست میشه، تو فست میشی، موزیک میره بالا. یعنی منظورم که اینجوریه. و اصلا من یه خاصیت دیگه دارم که دستام همش یخه، به خاطر اینکه ناخودآگاه انقدر هیجان دارم و این میره بالا، اصلا دستام هیچ وقت گرم نمیشه، دستام همیشه یخه. و همه فکر میکنم فشارم افتاده، مثلا نه الان مغز من اینجوری، الان دارم تعریف میکنم دوباره یخ کرد، به خاطر اینکه یادم میاد اون لحظه مثلا چه هیجانی دارم. عجیب غریبم هست. چقدر جالب. بعدش میگه فکر میکنه یهو این دیوونه بود. نه دارم میدونی به چی فکر میکنم؟ دارم فکر میکنم خب اوکی، تویی که مثلا این مدل کار کردن مغزت، انرژی ها، هیجانایی که داری تجربه میکنی، چجوری خودت رو داری جمع و جور میکنی؟ خودت رو نه جدی بابا، من به خدا به سختی میگم موهام فکر کنی الکی سفید شده. بابا تو 33 سالته، 27 ساله داری ورزش میکنی، تیمای مختلف ملی، بعد از اون ور چه میدونم یه تایمی باشگاه خودتو داشته باشی، یه تایمی استودیو داشته باشی تولید محتوا کنی، یه تایمی 1000 تا کار مختلف رو انجام دادی و میدی، همین الان هم انجام میدی با همه اذیتاشون. دارم به این فکر میکنم که کافه هم دارم. کافه هم داری؟ بیا 2 تا دارم. دارم به این فکر میکنم خب یکی مثل تو که به خاطر این ویژگی خاص که حالا آدم نمیدونه تعریف کنه، بگه حسنته، خودم نمیدونم بگه چه میدونم، خیلی اذیت شدم، واقعا خیلی اذیت شدم. من هم چطوری داری خودتو آروم نگه میداری؟ چطوری؟ ببین چون وقتی داریم در مورد این صحبت میکنیم که من باید خودم رو توی لحظاتی قرار بدم، باید آدمی بشم که همش در لحظات پر از هیجان، پر از اکشن باشه، یک جایی
یک چیزی باید تو رو به هم نگه داره، چسب زندگیت بشه. چون اگه اینطوری باشه تو هر روز دائم میخوای بری سمت تجربه کردن چیزای جدید، سمت چه میدونم کشف کردن موضوعات جدید، ورزش. حالا آدمی هم هستی که اهل ورزش و این داستاناست، همش رشته‌های ورزشی مختلف رو تجربه کنی، کارهای خطرناک انجام بدی. میدونی چی میگم دیگه؟ یعنی یه دیوانگی در عین حال همراه با توانایی فیزیکی بالایی لازم داری برای اینکه این مدلی باشی. دقیقاً. و خب در کل که خیلی سخته. یعنی درست خودم دوست دارم و این اخلاقم و این کرکترم و ولی یعنی نمیدونم واقعا این چی میشه این بدن نمیشه، مغز میشه بیشتر. دوست دارم اینو ولی بعضی موقع اذیتم میکنه به خاطر اینکه خب خوابم به هم میریزه، نمیتونم خوب فکر کنم. یعنی من واقعا شانس آوردم که مقام المپیک داشتم و همینجوری افتخاری دانشگاه رو رفتم، وگرنه عمرم من میتونستم کنکور بدم به خاطر اینکه اصلا نمیتونستم فوکس شم. میگفتم بابا مثلا بیا این امتحانو داری یه ریتالین بخور یه ذره مغزت مثلا نمیشه. برای همین همه دانشگاهامو من با مقامای المپیکم رفتم. یه جایی برام خوب بود تا وقتی که اینقدر اذیتم کردن اون انرژی ذره تخلیه شد. یک تو کار خیلی اذیت شدم، تو حالا کافه گرفتم تو ایران مال و سر اون داستان خیلی اذیت شدم، بستن و نمیدونم این کارهایی که خیلی تو کشور ما انجام میشه. دو تو تیم ملی خیلی اذیت شدم به خاطر اینکه بازم ناحقی ها رو دیدم و یه ذره فوکس اون الان تیم ملی رو کامل گذاشتی کنار یا خدافزی کردی؟ من که کلا اصلا طاقت ندارم هیچ وقت از کبیتی خدافزی کنم. یعنی اینجوری هم که اسم خدافزی روش نمیذارم، ولی با این کارایی که اینا کردن مثلا من پامو عمل کردم، مثلا یه نفرشون سر نزد به من. بعد 7 ماه پول عملم رو ریختن. حالا اونم نصف نیمه. خب روتین بودش یا غیر معمول بود این حرکت؟ تو ایران نه میخوام بدونم مثلا تو دنیا نه تو دنیا نگه تو ایران بله کاملا روتین. خیلی هم برای آقایون هم این مدلی یا فقط اصلا آقایون اصلا ببین برای خانوما واقعا این مدلی نبوده، ولی خب یه ذره زیادی اذیتشون کرد. خب همین می‌خواستم ببینم. آره وگرنه تو چه زودی واسه رفتار کردن؟ نه بچه‌هامون 2-3 تاشون تو اردوها آسیب دیدن، یکی روی دستش شکست، یکی مثلا کتفش داغون شد و اینا سریع عمل کردن و خدایی دم آقای دکتر ابرسجی گرم. ولی چون من یکم اذیتشون کردم توی هند خیلی اذیتشون کردم، ما رو برده بودن یه جایی، گفتم مثلا اینجا نمیمونیم باید یه هتل دیگه، بیچاره کلی خرج کرده. بعدش هم که سر اون حالا خیلی زیاده ولی اینا خواستن یه ذره اذیت کنن. یه چیزی بگم، این بندگان خدا رو امیدوارم اینا این برنامه رو ببینن یا نه ببینن بشنون که بفهمن. اگر تو حالا ما داریم اسمشو میذاریم اذیت، ولی ماجرای اذیت نیست. ماجرا حالا حقا هم مثلا کاری ندارم، مدل کار کردن مغزه، مدل دیدن و تجربه کردن کل زندگیه متفاوته. و یه استانداردی دیگه. ببین حسین جان من اشتباه میگم شما بگو اشتباه میگی. ببین ما یه استانداردی داریم، بازیکن تیم ملی باید تو رفاه باشه. بازیکن تیم ملی مغزش رو هیچ وقت نباید بذاره واسه این که آقا الان غذام چیه، جای خوابم چیه. ما 2 تا چیز باید واقعا استاندارد داشته باشیم، یکی مکان اسکانه، یکی شکمم. تموم. آخه شکم که داریم میگیم قرصا مکمل خداییش امسال خیلی بهتر از همه سالا دیگه. مکملمون رو میدادن، چسب فیکسمون رو میدادن، حالا درسته کم ولی بازم دمشون گرم. ولی جای خواب بابا من خسته کوفته از تمرین اومدم، صبح تمرین، ظهر تمرین، بعد از ظهر تمرین. دیگه اون موقع بود که خالی بودم. یعنی مثلا یه ماساژور ما نباید، مثلا یه ماسور ما نباید داشته باشیم. ماسور خوبه، نه ماسوری که اینا داده بودن. بیشتر نازمون میکرد به ماساژ. یه ماسور باید داشته باشیم، یه جای خواب خوب داشته باشیم، یه تغذیه خوب که همه فوکسمون رو دیگه بذاریم سر تکنیک. من هر روز باید با اینا بجنگم آقا غذا این نباشه این باشه. غذا مثلا جای خوابمون مسافرخونه تو هند به ما دادین، آخه باید جای خوابمون این باشه. رفتیم هتل مثلا فور سیزن یهو ترکیت فدراسیون فکر کنم بیچاره. ولی منظورم اینه که اینا یه چیز استاندارده، چیزی نیست که من غزال خلج میخوام، چیزیه که باید برای بازیکن تیم ملی باشه.
ببین من وقتی میام مثلا من که هیچ وقت از 6 ماه 7 ماه قبل وارد نمیشم. بچه‌ها بنده خداها 8 ماه قبل مسابقه تو اردو بودن، چون آمادگی بدنت بالاه و چون نمیخوام، چون میگم اوکی شما به من ماهی 100 تومن میدین من بیام تو اردو یه زندگی که تنها دارم زندگی میکنم، اجاره خونه، قسط، وام، فلان اینا، حداقلش اینه که وقتی اینقدر بقیه تیما تو رفاهن، حالا بقیه هم که پسراشون بیشتر، خانوما بنده خدا همه جا، باید کم کم حالا مای 50 تومن بدی که من بیام تو اردو از صبح تا شب. چقدر میدن؟ نمیدن؟ چقدر میگیرن قبوله. بابا ما هر اردویی که رفتیم من یعنی چقدر میگیرن؟ بابا من 5 تومن خرج مکملان میشه هر اردو. غذا خودم میگیرم بیشتر موقع، چون بعضی موقع نمیتونم غذاهای اونجا رو بخورم. دیگه چسب فیکس، هر چسب فیکس فقط نزدیک 600 700 هزار تومان. تو ببین ما توی کبدی همه انگشتامون باید فیکس باشه، مچمون فیکس باشه، زانومون فیکس باشه، زانوبندی که میخریم، کفشی که میخریم، بدنسازی که میریم، لباس دیگه. اینا مگه با تیم ملی نیست؟ عزیزم اصلا نگو، اینا سکته میکنن اینو بشنون. تیم ملی همین که داره بازی کنه میبره، خیلی باید از این باید دست و پا باشن ببوسن. به خدا نمیکنن این کارو. ببین به ما یه حق اردو میدادن تا اون اردوهای جاکارتا که الان ندادن، کرونا آفرین، که الانم دیگه ندادن. فکر میکنی حق اردومون چقدر بود؟ ما مثلا 15 روز تو اردو بودیم. ریالیه یا ارزی؟ ریالی اصلا یه سوالی میپرسید چه فرش ایرانیم ارزی؟ ریالیشو بگو. تیم ملی خب حق مأموریت هم میفرستن یارو رو خارج از کشور، ارزی بهش میدن دیگه. آها نه، ما همون ریالیشو شما بگو که ببینم ارزیش چند دلار میشه. نمیدونم. 1 میلیون تومان برای زمانی که دلار 3 تومن بوده. نه فداش هم الان ما هانگجو رفتیم دلار چقدر بود؟ 40 خورده. خب میشه چند دلار؟ میشه 20 دلار، 25 دلار، 30 دلار نهایت. خیلی بچه 30 دلار، تازه اونم به کسایی که مثلا از شهرستان می اومدن و بلیط هواپیما میگرفتن، وگرنه ماها که تهرانی بودیم که منو که کلا نمیدن، فکر میکنم من خیلی پول دارم، میگن تو بیا به ما کمک کن. برای همین اینجوریه. وقتی خب من اینو میبینم، بابا من دارم کار میکنم، 4 تا کار دارم، چجوری کارمو بذارم برم بچسبم به اردو؟ با اینکه اگه بودم خیلی موثرتر میشد، به خاطر اینکه ما باید با هم هماهنگ شیم. باید تو تازه به عنوان کاپیتان باید تازه تیمم لید کنی. خب دیگه تو فکر کن من 3 ماه مونده به مسابقات وارد شدم، بعد اونایی که حالا 8 ماه تو اردو بودن فکر میکنی چیکار کردن؟ یعنی به خدا برای من عکس و فیلم میفرستادن اگه دروغ بگم. ببین یه مربی بدنساز براشون آورده بودن، حالا اسم نمیبرم کدوم بنده خدایی بوده، شاید تو رشته‌های دیگه خوب باشه، ولی تو کبدی که ما سرعت، استقامت باید تو یه لحظه باشه، عکس العمل باشه، قدرت باشه، بچه‌ها رو روزی 45 دقیقه میدون انگار فوتبال دارن. یعنی بچه‌ها به من زنگ می‌زدن همه رو برای حمله آماده می‌کرده. حمله آخه 45 دقیقه همه رو استقامتی آماده کرده برن 90 دقیقه فوتبال بازی کنن. همه یا شین اسپرینگ شده بودن، ساق پاهاشون ترکیده بود، یا کمراشون، یا اصلا همین، نه کبدی تمرین داشتن، نه هماهنگی تمرین داشتن، نه قدرت عکس العمل، نه سرعت، نه کش، هیچی. خب من برای چی میرفتم تو اردو؟ گفتم من نمیام، مثلا نمیخواستم برم سر داستانای اینجا. برای همین گفتم حالا دیگه اینقدر دیگه اصرار کردن نه یه سری بحثا پیش اومد که اون کارا رو کردن که من رفتم، وگرنه نمیرفتم واقعا. به خاطر اینکه من میگم برای چی من باید سلامتیمو گذاشتم، جونمو گذاشتم، این همه حالا اون 3 ماه بعد 2 ماه ولی اونجا. اینطوری بهش نگاه کن که خودم عشق داشتم. سلامت روانه و عشق. اگه اون نبود من یه لحظه دیگه واسه اینا بازی نمی‌کردم. یعنی فقط به خاطر این. بیا اینطوری حالا بهش نگاه کنیم که خب 33 سالت، 10 سال دیگه حالا تو بتونی این آمادگی جسمیه رو نگه داری که کبدی کار کنم. آره چی کار میکنی؟ اسکی، وانجی جامپینگ، غواصی، پرش از هواپیما، تا کی؟ موتور سواری. تا کجا؟ تا هر وقت زنده باشم. مگه نمیشه؟ چرا میشه؟ برام دارم کنجکاوی میکنم ببینم این ذهن چجوری میخوای آروم نگه داری. من اسکی میکنم، موتور سواری میکنم، دوچرخه سواری میکنم، کوهنوردی میکنم، بعد بدنسازیم هم که دارم، از اون ور کارام هم انقدر ماشاءالله اینجوریه که اصلا دیگه مغزه دیگه فکر کنم خودش کم کم از کار بیفته.
اینا میتونه خالی کنه منو، ولی خب بازم اون رشته حرفه‌ایه که اون استرس رو داری. ولی تو اینا که خلق کردن نیست. تو اینا خلق کردن نیست. راه حل پیدا کردن مثلا کبدیه نیست. ببین چیزای جدیده ولی امتحان میکنم. مثلا اسکی من برد بازی میکنم، بعد مثلا یهو میبینی از اونجا میپرم. مثلا یهو میرم قواسی، یهو ماسکمو در آوردم انداختم اونجا. وای مربی قواسی نزدیک بود سکته کنه. ما داشتیم اینا رو تست میکردیم که من بتونم ادوانسمو بگیرم. بعد برگشت گفت عینک تو در آور، مثلا بنداز اونجا، باید بری تا اونجا بیاریم. بعد عینکمو در آوردم اوکی بود و اینا. بعد گفت حالا ماسک تو در آور، بدون این ماسک بهش میگن اختاپوس نمیدونم چی، بدون این برو مثلا بر خود شنا کن تو عمق 30 متر. ببین باورت در آوردم رفتم. بعد اینجوری بود که خب چیکار داری میکنی؟ گفتم خب ندارم یه چالش جدید میخوام ببینم چقدر میتونم برم بگردم. این تناب این چی میگن مال این قایقا که میندازن بمونه، چیه اون؟ لنگر آفرین. این لنگره رو انداخته بود رفته بود تو اون کشتیه و گیر کرده بود. بعد اینو هی دنبال اون آقای دیپ دایو کردی؟ آره نه تو اون پایین بودم من. اون پایین بودم و اینا که میخواستن بگن خب لنگر رو بده بالا، این دیدیم این گیر کرده. بعد مربی من دنبال این بود که اون آقای بیاد اونو بره برداره. گفتم بابا ول کن من الان میرم میارم. اینو در داشتم میرفتم داد زد. میدونی چیزای جدید کشف میکنم. میگم من فقط قواسی بهم نمیچسبه که باید تو اون قواسی یه اتفاقی بیفته، یه جوری مورمورم بخوابه، مثلا برم از توی دوله مثلا باریک برم تو کشتی، مثلا تو اون کشتی که غرق شده اینجوری خالی میشم. مثلا من اون اسکای دایوینگ رو که رفتم مثلا میگفتش که خب وقتی من گفتم بپر، این تا در هواپیما رو باز کرد من پریدم. گوشی خب یه چیز جدید حالا میمیرم یا مثلا تو این چیز جدیدا حاضری بمیری؟ یعنی اوکی اگه اتفاقی برات بیفته؟ چون که همه احساس میکنم واقعا همه لذت‌های زندگیمو بردم. تنها چیزی که نبردم این جهانگردی است که من عاشق اینم که یه جوری بتونه درآمدم باشه که دیگه به حضور من احتیاج نباشه و من یه دونه این کمپرا بگیرم. وای اصلا آرزوی تمام زندگیمه که 40 سالگی به بعد این که اون سرعت رو نداره، هیجان رو نداره. من از تو چیزی در میاری. کمپرا رو بردارم برم کشور به کشور همه جاها رو بگردم. یعنی برم آفریقا، برم کنیا، برم نپال. من یکی از دوستام که خیلی خفنه، فاطیما نفیسی، توی یکی از این پادکست ها هم بوده و پادکستش هست فاطیما نفیسی. که کدوم پادکست بوده؟ دقیقاً اسم پادکستش یادم نمیاد ولی بزنیم پادکست فاطیما نفیسی میاد، چون یه کار خفنی کرده. 8 سال نپال زندگی کرده. حالا بازم اگه اشتباه نکنم یا 8 یا 12، چون چند بارم گوش دادم ولی انقدر تو چیزای هیجانش گم میشم اون دیتیلز اون یکی‌ها رو یادم میره. ببین مثلا میگفتش که این رفته وسط جنگل زندگی کرده با پارتنرش، بعد مثلا خودشون میکاشتن، تغذیه میکردن، 2 تا حیوان مثلا چیز داشتن تو نپال تو جنگلای نپال، نه تو شهرش. برم اینجاها رو بگردم، برم آفریقا، برم حیوانای عجیب غریب ببینم، چون دیگه فکر کنم اون سن دیگه یه ذره از این ورزشی‌ها خسته شده باشه. چیزایی که این تجربه زیسته‌ای که داری، خب اسکای دایوینگ، قواسی، موتور سواری، فوتبال، تکواندو، ژیمناستیک، اینا چی داره بهت اضافه میکنه؟ تا حالا بهش فکر کردی چه تأثیری تو زندگی شخصی و فردی تو داشته؟ جدا از این که حالا هیجانه رو داره، لذت رو داره، این ماجرا چه چیزی برای تو داشته و داره؟ ببین من کلا آدمیم که دوست دارم همه چیزو کشف کنم دیگه. بهت گفتم اولش دوست دارم همه چی رو بلد باشم. حالا یه سری از کارامو نمیدونی من دارم نجاری میکنم، من دارم تعمیرات ماشین رو یاد میگیرم، من واقعا دوست دارم که در آینده بتونم مثلا این میز اگه برای من خودم بسازمش. الان یه فوتبال دستی مثلا چوبی با استادم ساختیم، یا مثلا یه میز مزه ساختیم که دستم هم داشت با اره میرفت البته، ولی دوست دارم همه چی بلد باشم. دوست دارم مثلا فنی بلد باشم، ورزشی بلد باشم. برای همین همه رشته ها رو رفتم که یکی فردا اومد گفت هندبال اینجوری بگم چی کوچیک مثلا بچه بودم این کارو کردم. ببین دوست دارم همه جا دست داشته باشم. میگم تعمیرات ماشین میخوام از هفته دیگه شروع کنم پیش یکی از دوستام که بدونم آقا ماشین من الان اگه وایساد داستان چیه، چرا وایساده. مثلا نجاری یا مثلا کار
یه تایمی من میزای سیمانی میساختم با دوستامون، 2-3 تا از دوستام میرفتیم ماسه و سیمان و گچ سفید و اینا رو میگرفتیم که خلق کنیم که آقا اینا رو اگه قاطی کنیم سیمان کجاش ترک میخوره، چقدر باید آب قاطی شه که سیمان صفر شه مثلا ترک نداشته باشه. باورت نمیشه 7-8 ما میز سیمانی میساختیم و آهنه رو میرفتیم و کجا آهن سفارش میدادیم برامون شکل بده که بیاریم پایه این میزه کنیم. یعنی همه این کارا رو من باز کردم در کنار این همه. یعنی میتونیم اینطوری بگیم که غزال خلج یه موجود کنجکاویه که حتی تجربه کردن هایی که حالا اوکی انرژی بهش میده، در لحظه باعث میشه که شور و هیجان وارد زندگیش بشه، رو داره میره دنبالشون برای اینکه بشناسه، تجربه کنه، ببینی چه مدلیه، نقطه ها چه جوریه. دوست دارم همه چی رو بلد بشم. مثلا من خیلی دوست داشتم که مثلا بتونم، البته تشنه یاد گرفتنی. آفرین فنی ها. نه ببین مثلا من خب نه اون حوزه‌ای که دوست داری توش یاد بگیری اینطوریه. عملی با تئوری به من نده، یه کتاب بخون دکتر شو، نه. ولی مثلا خونه، من 2 تا خونه اجاره خرید به وسع این بازیکن‌های تیم ملی 20 ساله نمیرسه. هر خونه‌ای که اجاره کردم خودت رفتی بازسازی کردی؟ نه بابا 0 تا 100 شو. این دومیه رو شانس آوردم واسه دوست صمیمیمه که میگه تا هر وقت دلت میخواد بشین. اولیه رو که اصلا پسرش آورد یهو بعد 1 سال بازسازی من که پسر بشینه، پدر من در من باورت نمیشه. یعنی 0 تا 100 شو اینجوری بودم که خب اینجاشو اینجوری کنم، اینجاشو اینجوری کنم. قشنگ دوست دارم. یه تایمی دوست داشتم برم مهندسی عمران ساختمانساز و این چیزا بشم. یعنی اینجوری بودم که خب اوکی من حالا ورزشم تموم شد، هنرستان تربیتم، حالا برم فنی بخونم بتونم یه ساختمون رو اینجوری رینوویت کنم که بازسازیش کنم. عاشق این کارم. یعنی خونه منو ببینی اینجوریه که هرمزان، این قدیمیای هرمزان کوبیدمش از اول ساختم. یکی از دوستام خیلی فنی کمکم بودا، ولی مثلا اون میدونست لوله آب از کجا بیاد، لوله همه چیشو کندیم از اول زدیم. یعنی این شکلی من عاشق این کارم. خالی بشه دیگه. این چجوری خالی شه؟ خب خالی شد چه اتفاقی بعدش میفته؟ نه دوست دارم یاد چی بگیرم. به دست میاری؟ دوست دارم یاد بگیرم. خب وقتی یاد میگیری چی به دست میاری؟ خب دوست دارم اگه یه زمانی مثلا از ایران رفتم همه کارامو خودم بتونم بکنم و اینکه بتونم از اونها اصلا پول درارم. من میگم رفتم دستگاه دیجی گرفتم، اینقدر مثلا گفتم من در آینده اگه یه وقت دیگه مربی. نه بذار من بهت بگم تو ذهنت تو ناخودآگاه چی میگذره. برگشتی گفتی ته ذهنم اینطوریه که 40 ساله که رد کردم برم یه کمپر بگیرم برای خودم همینطوری بچرخه. من فکر می‌کنم تو ناخودآگاه این مدلیه که تک تک این کارا رو، کار فنی به قول خودت، حالا راه آب است، نجاری است، ماشین خراب شدنه رو داری میری یاد بگیری که اونجا ازشون استفاده کنی. دقیقاً. چون اصلا وقتی که نخوام اونقدر کار کنم پس نمیتونم اونقدر پول درارم دیگه. ماشاءالله حقوق تیم ملی میدونی چقدره؟ حقوق مادام العمر داریم ما. دلت بسوزه. مثل وکیلای مجلس که دارن. آفرین. فقط میدونی مال ما چقدر حقوق مادام العمرمون؟ بگم بذار قبلیه رو که گفتی یه توام بودش، لابد اینم توام مایاست. 990 تا آخر. الان که هانگژو رفتیم حالا 990 تومن امروز یا 990,000 تومان فقط چند مثلا دلار بشه مثلا 100,000 تومان 200,000 تومان. فقط این هانگژو رو گفتن حکم تو وردار بیار، مثلا یه چیزی افزایش میده. گفتم چقدر میخواد افزایش؟ به حکمو ببر وزارت ورزش. حکم تیم ملی که گرفتیم تو هانگژو. از تیم ملی نامه بیار ببر وزارت ورزش، وزارت ورزش بفرستاد نمیدونم امور بازیکن‌ها فلان. گفتم چقدر اضافه میشه؟ 1,200. 990 یعنی میشه 210 تومن اضافه. گفتم خیلی ممنونم، مال خودتون، من این کارا رو نمیخوام کنم. یعنی اینه داستان. نه با 990,000 تومان که من نمیتونم تا آخر عمرم زندگی کنم. چرا میتونی اگر ساده زیست باشی؟ نه عزیز اگر ساده زیست باشی. واسه همینم یاد میگیرم دیگه، چون من نمیخوام از یه زمانی به بعد کار کنم. من میخوام از یه زمانی به بعد واقعا لذت زندگیمو ببرم. خب چه جوری؟ وقتی همه کارا رو خودم بکنم. آره یه راهی هم به ذهن من میرسه شاید بتونی از تو دلش پول در بیاری.
تو که حالا انقدر هیجان رو دوست داری، ماجراجویی رو دوست داری، تور ببرم نگو. نه بابا تور چیه؟ تور لیدر نه بابا نمیتونی اصلا. خودتو به زور داری میکشی در لحظه این کار کن. تو فکر کن حالا مثلا 20 نفر 30 نفر رو خیلی مدلی بکشی دنبال خودت. ببین ما خیلی آدما هستن برنامه‌های عجیب غریب میسازن از این کارهای عجیب غریب این مدلی. مثلا یه برنامه ساز این مدلی داریم، اسمش الان یادم نمیاد اسم کاملش، اگه اشتباه نکنم رضا بود اسم کوچیکش، انگلیس هم زندگی میکنه. این از این سفرهای ماجراجویانه برای خودش درست میکنه، بعد تبدیلش میکنه به مستند رو هم اکران سینمایی میذاره، تبدیلش میکنه به کتاب مینویسه، تبدیلش میکنه به اینکه رکوردهای جهانی ثبت کنه. یعنی خوراکت فکر میکنم این مدلیه که هم میتونی پوله رو در بیاری، هم میتونی ماجراجویی رو انجام بدی. باید یکی کنارم باشه که این کارا رو بکنه، چون من توی قسمت سوشال مدیا و کتاب صفرم. و اول اگه میتونستم کتاب بنویسم یه کتاب از زندگی نامه خودم مینوشتم، یه ذره بچه‌ها بخونن هیجان زده بشن بعدش میرفت. ولی خب آره دیگه باید همچین کارایی بکنم، چون واقعا من میخوام به یه سنی که رسیدم واقعا مغزمو بذارم فقط واسه این که برم کشف کنم، برم جهانگردی کنم، برم. آره ولی اصلا قدم بعدی اینه. واقعا خیلی جذابه. بریم سمت جنبندی؟ بله. خب ما توی این 1 ساعت و اندی اول از همه اومدیم در مورد این صحبت کردیم که ورزش کبدی چیه؟ مهمترین جمله، ورزش کبدی زو نیست. دقیقاً. ورزش کبدی یه ورزشیه که 3 مدل داره. یه حالت سالونی داره که یه تیم 5 نفره 2 نفر ذخیره داره. یه حالت چمن داره که یه تیم 9 نفره اگه اشتباه فکر کنم 4 تا اصلی هن، 5 تا ذخیره، فکر کنم 9 نفر است. آره. چون ما انقدر بازی نکردیم تو ایران، سرکل اصلا برای خانوما نمیذاشتن تو ایران، برای همین دقیق یادم نمیاد. ولی اون سالونی استانداردش هم که 7 نفره و 5 نفر ذخیره است. قضیه اینطوریه که 2 تا کاپیتان میان پیش داور مسابقه، سکه رو میندازن بالا، هر کی که برنده باشه میتونه انتخاب کنه که کدوم زمین وایسه یا اینکه اول حمله کنه یا دفاع وایسه. دقیقاً. ماجرا اینطوریه که تو 2 تا تایم 15 دقیقه‌ای برای باکس‌های 30 ثانیه‌ای حمله دفاع تیما جاشون رو عوض میکنن. حمله به این صورته که یک نفر 30 ثانیه فرصت داره بره حمله کنه، توی اون 30 ثانیه تیمی که حالا داره دفاع میکنه باید تلاششون رو کنن که این رو بگیرن، نذارن توی اون 30 ثانیه‌ای که نباید نفس عمیق بکشه و باید لبش رو دائم تکون بده برگرده به زمین خودش. از این طرف کسی که داره حمله میکنه باید توی اون 30 ثانیه بره هر جور که شده یه تاچی بکنه، حالا میخواد با دست باشه میخواد با پا باشه، هر جوری برگرده به زمین خودش. دقیقاً. بازیه که بر اساس امتیاز گرفتنه. کسی که داره حمله میکنه به تعداد نفراتی که میزنشون و برمیگرده اونا از زمین اخراج میشن، یه امتیاز میگیره. از اون طرف تیم مقابل که تو دفاع اگه کسی که حمله کرده رو بگیره باعث میشه که هم اون اخراج بشه هم امتیاز بگیره. یه سری دیتیلایی رو در موردش صحبت کردی، مثل خطای مختلف زمین و تا کجا پیش رفتن و امتیاز گرفتنه، اونطوری که چون من تخصصشو ندارم نمیرم ورود کنم چون میدونم اشتباه میگم. در مورد این صحبت کردیم که وقتی که این 7 نفر اخراج میشن 2 تا امتیاز اون تیمی که تونسته اونا رو اخراج کنه به دست میاره و بقیه اون 7 نفر دوباره برمیگردن تو بازی که بازی ادامه پیدا کنه برای اون نیم ساعت و امتیاز کلی که اون تیم توی اون 30 دقیقه داره میگیره برنده رو مشخص میکنه. این شد کبدی. اومدیم گفتیم حالا این بازی کبدی، این ورزش کبدی چه چیزایی احتیاج داره؟ ما متوجه شدیم که اول از همه
سرعت بالای پا میخواد و دوم قدرت فیزیکی بالاتنه رو میخواد. چرا؟ چون تمام حرکت هایی که تو توی تکواندو میتونی انجام بدی، توی ژیمناستیک میتونی انجام بدی، توی کشتی میتونی انجام بدی، حرکت هایی که توی کبدی باید استفاده کنی. برای اینکه کسی که داره حمله میکنه رو بگیری باید زیرگیریشو انجام بدی، باید کمرگیری بکنی، 1000 تا داستان این مدلی. از اون طرف کسی که داره حمله میکنه برای اینکه بتونه فرار کنه باید پا رو باز بذاره، سرعت حرکت پای به حدی باشه که نتونن بگیرنش، نگهش دارن، بتونه از این دست امتیاز بگیره و برگرده به زمین خودش. اومدیم یه ذره دقیق تر شدیم، گفتیم اوکی حالا تو کسی که داری حمله میکنی یا دفاع میکنی چه اتفاقی تو سرت داره میگذره؟ متوجه شدیم که کاملا فرایند در لحظه تجزیه کنه، تحلیل کنه، استراتژی بچینه، انتخاب کنه که چه تکنیکی رو باید انجام بده، چه فنی رو بزنه که بتونه بره برگرده. اومدیم یه ذره شخصیش کردیم، گفتیم یکی مثل غزال خلج چه اتفاقی داره براش میفته. ما متوجه شدیم که یکی مثل تو چون کوزی کورنرش زمانی اتفاق میفته که فعالیت فیزیکیش به بالاترین و شدیدترین حالت ممکن خودش رسیده، لحظه هایی که داری حمله میکنی یا داری دفاع میکنی وسط زمین و وسط بازی کبدی هستی، خلاقترین حالت ممکن خودته، چون به قول خودت دائم جدا از تجزیه و تحلیله باید مکاشفه کنی، کشف کنی که چه کاری باید انجام بدم. در حال خلق اینی که اون لحظه رو یک جوری بسازی که تیم مقابلت حمله کننده باشه یا دفاع کننده فرقی نداره، اون جوری که تو میخوای حرکت کنه که تو بتونی قدم بعد رو بری که بتونی ازشون امتیاز بگیری. اینجا بود که تازه دوزاریمون افتاد، متوجه شدیم که نه بابا، قصه جدیتریه برای غزال خلج. غزال خلج داره کبدی بازی میکنه بعد از 20 و چند سال ورزش‌های مختلف رو تجربه کردن، چون بهش امکان و فرصت این رو میده که در لحظه بتونه خلاق‌ترین حالت ممکن خودش رو با مدیریت کردن و ساختن اون لحظه زندگی کنه. دقیقاً. اومدیم یه ذره گفتیم بذار دور بشیم. اوکی، تو کبدیه این اتفاق براتو داره میفته، تایمایی که وسط بازی نیستی، وسط میدون نیستی، چی کار داری میکنی که این حس خلق کردنه رو مهار کنی، مدیریت کنی، زندگی کنی؟ متوجه شدیم آدمی هستی که حتی با این که پات آسیب دیده، مجبور بودی 6 ماه 7 ماه از ورزش دوری کنی، رفتی سمت این که سه چیزای جدیدی رو تجربه کنی. رفتی یه دستگاه دیجی گرفتی که ببینی چه ستایی میتونی در بیاری، چه جوری آهنگا رو با هم میکس کنی که ذهنه هم اون فرایند خلاقه رو تجربه کنه، هم انرژی داشته باشه که تو رو کمک کنه سلامت روانت رو حفظ کنی و آرامش داشته باشی. متوجه شدیم کلاً چند تا مسئله توی ذهن خلاقه تو برات اهمیت داره. 1، یادگیری. دوست داری بری تجربه کنی که هی یاد بگیری، هی چیزای جدید رو به خودت اضافه کنی، خودت رو نه به قول خودت تئوری، عملی میندازی تو ماجراهایی که کمکت میکنه چیزای جدید رو یاد بگی و تجربه کنی و بیاری وارد زندگیت کنی. و 2، ماجراجویی باشه، هیجان باشه. اسپوردی از یه سری از فعالیت‌ها، موتور سواری تریل،
اسکای دایوینگ، از اون ور قواسی، از اون طرف یه سری ورزشایی که الان من یادم نمیاد فعالیتایی که همش تو رو ضربانم ببره بالا. آره به هیجان واداره. نبره نمیشه. بر من سوال شد که خب اوکی تو الان 33 سالته، توانش رو داری، سنت بره بالاتر، از این فضای خسته بشی دنبال چی؟ چطوری میخوای این ذهنت که دائم دوست داره در لحظه زندگی کنه، در لحظه خلق کنه، تجربه کنه، یاد بگیره رو میخوای مهار کنی؟ یه حرف خیلی جالبی زدی، گفتی که من تو کل زندگیم دارم تلاش میکنم با این همه کارهای مختلف توی حوزه‌های مختلف انجام دادن خودم رو برسونم به جایی که بعد از 40 سالگی برم جستجوگری کنم، برم کاوش کنم، برم سمت این که با ماشین سفر کنم، جاهای مختلف دنیا رو ببینم و دوست ندارم به عنوان توریست برم، دوست دارم برم توی جنگله زندگی کنم، دوست دارم برم سمت این که ببینم توی یک جای مثلا دهکوره توی یک کشور آفریقایی چجوری آدم دارن زندگی میکنه. اونم تایم کمه، اونم فکر نکنین زیاد میتونم بمونم و اونم سریع باید برم عوض شم، یعنی سویچ کنی باز. اونم باید مثلا برم یه جا دیگه، یعنی مثلا 10 روز فکر کنم تو جنگل طاقت بیارم، اونم 10 روز خیلیه. اونم سریع دوستم برم یه جا دیگه، دوستم همش بچرخه. جای ثابت نمونم، اصلا معنی نداره جای ثابت، یک نواخت نه نداریم اصلا چیزی به اسم یک نواخت ندارم من تو زندگی. یک نواخت بشه من دیوونم. خب الان اینو گفتی، یه سوالی برای من پیش اومد. همه این کارا رو انجام دادی، چون حتی پرسیدم ازت دیگه، اگه یه جایی باشه که جونتو از دست بدی، گفتی اشکال نداره. خب عشق کردم دیگه. عشق کردی؟ آره. میخوام یه چیز دیگه بپرسم. میخوام بپرسم که این عشق کردن ها رو دلت نمیخواد جایی ثبت کنی، ضبط کنی؟ گفتم دلم میخواد کتاب بنویسم دیگه. آره گفتی، ولی گفتی چون ذهنمو نمیذارم متمرکز کنم. 3 ساله که رفته رو مغزم که دوست دارم کتاب بنویسم، ولی میدونی چه جوری دوست دارم؟ حالا یکی از دوستام هست خانم فرنوش صمدی، کارگردان، که همیشه بهش میگفتم فرنوش من میخوام کتاب بنویسم، یعنی کتاب زندگیمو داشته باشم. خب من یکی رو میذارم کنارت، هر جا که میری هر چی که یادت میاد از قبل از چیز اون برات بنویسه، اون میشه ویراستار، میگن چی میگن اون گوست رایتر بهش. آره بعد مثلا خودشون درست میگن. اونجوری من میتونم، ولی این که من بخوام هر روز مثلا بشینم من خوب حرف میزنم ولی اصلا نمیتونم خوب بنویسم. آخه ربطی نداره. آره دو تا همین اگه یکی کنار من باشه که من اینجوری حرف بزنم اون بنویسه اون اوکی. تو پس اینم که ثبت کنم. پس برگردیم به جمع‌بندیمون. پس تو همه این کار رو دوست داری انجام بدی به این امید دیگه یه روز این کاوشگری ها، این ماجراجویی ها رو ثبت و ضبط کنی، تبدیلش کنی به کتاب. میتونم پادکست هم باشه ولی میتونه پادکست باشه، پادکست که باحال‌تر، راحت‌تر دیگه، چون تو صحبت کردن هم قصه گویی راحت‌تره. فکر می‌کنی تو این جمع‌بندی که داشتیم چیزی از قلم افتاد بخوای بهش اشاره کنی؟ نه دیگه همه رو گفتی دیگه. دارم جدیدن به خاطر اینکه زانوم آسیب دید و نتونستم، حالا البته که زانوم آسیب نمیدید، اینا مسابقاتی که تموم میشه تا 4 سال آینده دیگه مسابقه دیگه تمرین نمیزنن، یعنی فرقی نمیکنه. تعریف کردی دیگه. ولی من میگم به خاطر اینکه تمرین کبدیمو ندارم و تمرین حرفه‌ای ندارم الان، رشته دیگه‌ای رفتم تو این که فنی یاد بگیرم دیگه، نجاری. یه جوری دوست دارم تعمیرات ماشین رو قشنگ یاد بگیرم. بعد دوست دارم بدونم اصلا چی جوری میتونم نقاشی کردن رو بلدم، اونقدر چیز سختی نیست، ولی دوست دارم زیرش اون بتونه ها رو، اون گچه رو، نقاشی ساختمون رو میگی؟ آره اینا رو بیشتر اونم برات جذابیت داره. همه تو کلا کار فیزیکی دوست داری؟ کار فیزیکی دوست دارم. الان دوست دارم اونا رو بیشتر یاد بگیرم، دارم فوکس میکنم روی اینا و روی این که کی جهانگردیمو شروع کنم دیگه. عالی. عالی. دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ من خب توی زندگیم
یه چیزی رو باید بگم. درسته خانواده‌ام خب خیلی نقش مهمی داشتن که من بالاخره به اینجا رسیدم. من اولا که من از 16 سالگیم دیگه یه قرونی از خانواده‌ام نگرفتم. اینو به جرئت میتونم بگم. حتی یعنی ماشین زیر پام خودم خریدم، حتی اون ماشین اولیه به خاطر اینکه جایزه‌امونو که میگرفتیم سری من میرفتم یه چیز میخریدم. یادم 206 و 14 میلیون خریدم با سکه‌های مسابقاتی که رفتم. از 18 سالگی هم کلا جدا شدم، تنها زندگی کردم. نگذاشتم بفهمن کی مریض شدم، نگذاشتم بفهمن کی پول ندارم، نگذاشتم بفهمن کی حالم بده. یعنی همیشه واسه خانواده‌ام حالم خوب بوده. پشت تلفن اصلا یه آدمی دیگه میشدم. بعد دوره گوشیو میذاشتم گفتم او مای گاد مثلا دهنم سرویس شد. ولی برای همین احساس میکنم کسی که خیلی لایقه که من این حالا صحبتو بهش تقدیم کنم خودم هستم. چون واقعا احساس میکنم که پیر شدم دیگه. یعنی قشنگ نه پیر که یعنی یه لفظه، خیلی قوی شدم. برای همین قوی شدم. پوست انداختی. آفرین. اصلا همینه، پوست انداخت. آره. یکی دو بار سه بار نه یه بار. نه میدونم. برای همین آره خودم. بعد تازه اولش تو این چیزی که داری میگی فکر کنم سالی چند سری وقتی اون سفر ماجراجویانه تو استارت بزنی سالی چند سری تو لازم باشه پوست بندازی. آره دقیقاً. همینو دوست دارم دیگه. دوست دارم ببینم سخت‌تر از اینم داریم. دمت گرم. چکه. مرسی به کوزی کورنر اومدی. خیلی چسبید. دمت گرم واقعا. همونطور که میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ازت میخوام تمام پلتفرم‌های مختلف ما رو بری یه چک بکنی و توشون عضو بشی. هر چقدر خانواده کوزی کورنر کامیونیتی که پیرامونش شکل گرفته بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ای ما بیشتر میشه. و از اونجایی که دنبال اینیم که کوزی کورنر رو تبدیل به برنامه بین‌المللی کنیم، این شکلی امکان حضور مهمون‌های بین‌المللی هم برامون فراهم میشه. پس ازت یه خواسته بیشتر ندارم. درگاه‌های ارتباطی مختلف ما رو درشون عضو شو. اینستاگرام، یوتیوب، تلگرام، توییتر، تیک تاک، هر جایی که فکر میکنی گذری خواهی داشت درش، ما اونجا حضور داریم. عضو کانالای ما شو. مرسی، به زودی میبینمت. تا اون موقع خدا نگهدار.